اکثر این آدما دوست داشتن معروف شن. حالا من خودم هم نمیگم اینجوری نبودم، اما منم قطعا دوست داشتم معروف شم. موبایل میذاشتم جلوم، شروع میکردم داب اسمش درست کردن. اگه یه روزی متوجه این موضوع بشی که مخاطبت صرفاً به خاطر سرگرمی دنبالت میکنه و نه چیزی که راجبش محتوا تولید میکنی، نه عمق محتوات، این چه حسی بهت میده؟ یه ساعت خورده ویدیو من آپلود کردم، هنوز یعنی هنوز 5 دقیقه نگذشته میگه این مزخرف چی بود. قضاوت بقیه اذیتت میکنه؟ بهش فکر نمیکنم. قضاوت میکنی بقیه رو؟ احساس میکنم همه چی الان باید بهت راست بگم، نمیدونم چرا. بعد دستم میذاشتم روز میگفتم اینجا فقط یه نفر سوال پرسه. چرا مگه من بلایند درست کردم؟ آیا خودتو مسئول میدونی نسبت به وقتی که اون آدم میذاره و اینو میبینه یا نه؟ چیزی نذاشتم که یهو یه چک بخوره تو گوشم که بشین سر جات دیگه، این چیه داری میگی؟ فیلم ساز میشه باشی الان یوتیوبری. سوال اول من اینه که چرا؟ اونو به پژمان جمشیدی هم الان دارن میگن، هنوز که هنوزه میگن تو اصلا فوتبالیستی تو سینما چی کار میکنی؟ هنوز اسمش میاد لای نامزدای مثلا سیمرغ پوزخند میزنن. تا حالا خواستی با کسی صحبت کنی رد کنه؟ آره. یه نفر رو تو دعوت کن به فیوز. هیچ کدومو نمیذاری بیان. برات مهمه کی انتقاد میکنه؟ من دوست ندارم به عنوان کسی اسمم باشه که تولید کننده محتوای زرده، یعنی صرف زرد. با کسی که زرد محتوا تولید میکنه حاضری گفتگو کنی؟ آره. آدما تو خلوتشون خیلی فیلمای عجیبی میبینن. محتوای زرد اون همه بازخوردش از کجا داره میاد؟ چیکار براش میکنی؟ چیکار براش میکنی؟ داره شبیه بازجویی میشه نه؟ آره الان خوب شد بابا، اصلا ما همینو می‌خواستیم. بابا اصلا همین اومدم فیوز. چقدر چالش داشته باشی؟ شروعه یا چی؟ شروعه داریم ما ضبطیم الان. داشته باشیم موز باشه نباشه کامل باشه. اول من بگو که چجوری همه رو میشناسی، چون تو کامنتات اینو زیاد میبینم. یه چیزی رو تصور کن، میخوای مثلا کباب درست کنی، خب بعد نمیگیره دیگه، خب بعد باید بری اون زیر یه سری از اون زغالا رو شروع کنی با یه فندک، بعد نداری هیچی هم که درست آتش بزنه. تا تش رفتی حرفمو فکر کنم. آره. ولی حالا اون زیر شروع میکنی فندک میگیری، یه زغال میگیره به اون یکی، اون یکی میگیره به اون یکی، بعد آروم آروم این از بالا میاد، زغال گنده ها میگیرن و یه آتیش خیلی بزرگ درست میشه. برام منم از این قاعده مستثنا نبود، ولی این مدلی بود که من اکثر دوستای بچگیم، موقعی که بچه‌ایم که هیچکی شناخته شده نیستش که، اکثرشون که خیلی باهاشون نزدیک بودم تو زمینه‌های مختلف شناخته شده شدن. خب حالا یکی بلاگر معروفی شد، یکی آرتیست معروفی شد، یوتیوبر شد فلان و اینا. و بعد خب چون من اونو میشناختم، مثلا یه دوره همی میرفتم که اون چون تو فیلد کاریش 10 تا آدم دیگه هم میشناخت، اونا منو میشناختن و هی مثلا تو ذهنشون میموند. یکی از بارزترین مثالاش عرفان پایدار بود. خب من عرفانو هیچ وقت نزدیک ندیده بودم، ولی همون بار اولی که دیدمش انقدر این آدم گرم و صمیمی و باحال بود که کلی گفتیم و خندیدیم و اتفاقا با کامبیزم بودیم و خیلی خوش گذشت اون شب. و بعد من از مثلا یه تایم خیلی بدترش یهو مثلا بهم مسیج داد، یه سوالی ازم داشت، ازم پرسید و بعد اصلا همون موقع من فهمیدم یه آدم تو اون لول شهرت چقدر خاکیه. یه آدمی که تو یه شب دیدیش، مثلا چیز شماره‌شو داشتی، بعد سوال داشتی ازش پرسیدی اصلا آیا من اگر در اون لول معروف باشم این کارو میکنم یا نه. شروع کردم آشنا شدن با آدما و چیز ازشون یاد گرفتن، مثلا همین اینی که الان گفتم. و فکر کنم همین، این جز اینی نبوده که من بخوام برم خودمو بچسبونم به یکی که مثلا دیده بشم. نه منظورم این نیست، ولی منقلت خیلی سریع گور گرفت. نه اتفاقا دیگه الان من 31 سالمه، من دارم مثلا حداقل ما اینجوری میگیم، یعنی از زمانی که تو شروع کردی به تولید کانتنت تقریبا 4 سال پیش دیگه. کانتنت نگیم، بذار بگم محتوا، چون اذیتم میکنه. آره این داستانو داری تو هم. از موقعی که شروع کردی به تولید محتوا تا برسه به این نقطه که تقریبا همه رو بشناسی و این خیلی متعجبم ممکنه بکنه مخاطب خودتو، 4 سال خیلی زمان زیادی نیست. ببین چی تو اون کامیونیتی بود؟ گفتی اونایی که دور هم بودیم همه تبدیل شدن، یکی به خواننده، یکی به بلاگر، یکی به هنرپیشه. چی شد؟ چی تو اون کامیونیتی بود که همه اینجوری شدن؟ یعنی بخش اعظمشون رسیدن به این نقطه. شاید عشق به شهرت دیگه. شاید مثلا نسل ما شاید این مدلی بودش که هر نسلی
شاید نمیدونم میگم نسل ما، چون من تو نسل‌های دیگه که زندگی نکردم، ولی حداقل تو نسلی که خودم بودم اینجوری بودش که اکثر این آدما دوست داشتن معروف شن. حالا من خودم هم نمیگم اینجوری نبودم، اما منم قطعا دوست داشتم معروف شم، یعنی نمیگم اون اونجوری بوده. بعد ما همه کنار هم دیگه بودیم، هر کی هم تو کار خودش. یعنی مثلا من دوستاییم که بعدن رفتن تو فیلد خوانندگی، اینا همیشه 14 سالشون هم بود تو اون جمعه میخوندن و من دارم حتی ویدیوهاشو. بچه‌ها مثلا توی جمعه حالا مثلا 10 نفره یهو از ادل میخوند مثلا. مربوط چند سالگیتونه این؟ ببین مثلا اون 14 سالش بوده، من مثلا بوده 17 سالم 16 سالم، 2-3 سال از من کوچیک‌تر بوده دیگه، ولی ما یعنی از اون دوره یه دوستی خیلی چیز داشتیم با هم دیگه. بعد یا اونی که مثلا بلاگر میخواسته بشه همیشه دوست داشته چیزای شخصی و زندگی خیلی شخصیشو با همه شیر کنه، یا مثلا اگه میخواد بره مثلا فلان چیزو خریده به همه بگه، شوخی کنه، میدونی. بعد همون کامیونیتی انگار رشد کرده، اون بچه 15 ساله الان شده 32 سالش، اون خواننده کوچولو 15 ساله الان شده 30 سالش. من یادمه یه موبایل میذاشتم جلوم، شروع میکردم داب سمش درست کردن، خب، و انگار یه چیزی پشت ذهنم هی اینو مثلا سرکوب میکرد که بچه بیا برو دنبال کار، ما اینا که برات نون آب نمیشه فلان، خانواده‌ام خب قاعدتا بیا پایین ها. آفرین بیا پایین بابا. خب بعد انگار رفتم دورامو زدم، همه کارو کردم و بعد دوباره مسیر منو برد دوباره همون پاشا 15 ساله که داشت جلو ویدیو جلو دوربین داب سمش میکرد. حالا الان شده یوتیوبر، حالا داب سمش نمیکنه ولی بازم جلو دوربینه و داره یه کانتنتی درست میکنه. فکر کنی چی باعث میشد که نسل ما تقریبا هم نسلیم دیگه، من 36-7 سالمه، تو 31 سالته، چی فکر میکنی باعث میشد که هم نسل‌های ما اینقدر علاقه به دیده شدن داشته باشن؟ هرچی که اومد جلوتر بیشتر شد به نظرت؟ یعنی امروز بیشتر این میل به واسطه بروز و ظهور شبکه‌های اجتماعی، و اصلا این میل به نظر تو از کجا میاد؟ ببین تو قطعا اینایی که دارم میگم و کامل یادته، ما دوره، حالا من اورکات نبودم ولی 360 بود، بعد فیسبوک بود، بعد دیگه اومد آروم اینستاگرام و اینا. خب من حتی میگم نه، من میگم جزام اصلیه 360 بود که بعد رسید به اون تا اونه. چون من یادمه 360 آدما می اومدن، حالا من یادم نی وال بود چی بود، می اومدن روی قسمتی از پیج هم دیگه از هم تعریف میکردن. یعنی من یادمه که حتی خودم شاید این کارو میکردم، میگفتم به فلانی بیا برا من بنویس، من میام برات مینویسم. بعد اصلا چی؟ 15 ساله. خب ما تو رشد، یعنی اگه این نموداره رو اینجوری در نظر بگیری که تکنولوژی و سوشال مدیا و اینا داره رشد میکنه، ما دقیقاً تو همون بره سنمون داره میره بالا. یعنی ما با اون بزرگ شدیم. مثلا بابای من از اون دوره دیگه رد شده بوده، مامان من از اون دوره رد شد بوده تو این داستان. و مامان من حالا یادم 360 تاش یادم، ولی فیسبوک یادم داشت و دیگه اینستاگرام و اینا اومد. ولی خب اونا دیگه ذهنیت شکل گرفته به عنوان یک آدم بالغ دیگه، ولی ما نه، ما هنوز بلوغی وجود نداره. تو بلوغت داره تو سوشال مدیا اتفاق میفته، همراه با بلوغ سوشال مدیا، با بلوغ تکنولوژی، و چیزی که اصلا کسی آزمون و خطاش نکرده. یعنی هنوز به اون نسخه نهاییه نرسیده. شاید الان من اگه بشه 70 سالم راجع به اینستاگرام میتونم به یکی قشنگ بشینم مثلا ادوایس بدم که مثلا بچه جون، ادوایس نه چی میگن، توصیه کنم که بچه جون حواست باشه چی کار میکنی. الان که اصلا هیچکی اونقدر چیز نیست توش. مثلا یوتیوب اصلا فکر کنم دلیلش این بوده دیگه. اسم عرفان راستی بین صحبتات آوردی، من دعوتش میکنم از همینجا به فیوز اسم بیاری اینجا دعوت میکنم. آره عالی. بعد نیاد براش هزینه زا میشه. آره امیدوارم بیاد. عرفان واقعا از اون کاراکتراست که از نزدیک اصلا ببینیش خیلی مشکیه. من دلم میخواد اتفاقا مخاطب فیوز، چون من دلم میخواد همیشه بحثا عمیق پیگیری بشه، یعنی به چیزایی بپردازیم که معمولاً مردم در ظاهر بهش نمیپردازن، حتی اگه در ناخودآگاه بهش فکر کنن. اینجا بهش بپردازیم که خیلی عیان بیان شه و بعد خیلی قبح نداشته باشه هیچی که راجع به صحبت بکنیم، مخاطب بهش فکر بکنه. و برام جالبه که حتی مخاطب من، بیننده من، شنونده من ممکنه یه بخشیش از کانال شعر فارسی اومده باشه که اهل شعر و ادبه و اینجا میتونه مخاطبش، یعنی مخاطب قرار بگیره با
یه خواننده‌ای که حتی ممکنه با سبکش هم ارتباطی برقرار نکنه و این ایرادی نداره، میتونیم بشیم با هم صحبت بکنیم و اتفاقا علاقه‌مند هم بشه بهش. بنابراین دعوتش میکنم. حالا میپردازم به بخش سخت ماجرا که ازت میخوام کسی رو دعوت کنی. عالی. تو کل این مدتی که کانتنت تولید میکردی پاشا، سخت‌ترین لحظهش برات کی بوده؟ یادت هست؟ خیلی. مثلا الان من چیزی که اینجا نگاه کردم این بودش که تو این همه چیز رو داری ستاپ میکنی و بهت هم گفتم کار تقریبا نزدیک به غیر ممکنیه. من خیلی این چالش رو داشتم توی این 4-5 سال. خیلی ها بودن که کمکم کردن. واقعا اگه بخوام اسم ببرم یه 10 دقیقه باید اسم ببرم. هیچکیو نمیگم که ناراحت نشه کسی. 10 دقیقه آدم هم باید دعوت کنیم. آفرین. یعنی از ویدیوگرافر گرفته، حالا تایتلا رو میگم، تا گرافیست گرفته، تا نمیدونم کسی که مثلا حتی ایده بعضی موقع بهم میداد سر یه سری از چیزا و اینا همه بودن توی مسیر. اما مثلا یه موقع میشه که من دلم میخواد برم یه ولاگی بگیرم، دست تنها با یه دونه دوربین و یه دونه سپایه، با هزار و یک مسئله‌ای که تو داری از لحاظ محدودیت ضبط ویدیوهات توی شهر. و من مجوز ندارم که بعد تازه زبون ترکی هم من بلد نیستم. بزرگترین چالش هایی که داشتم ولاگام بوده، درست کردن ولاگام، اونایی که تنها هم توش و بیشترین کانتنت هایی هم که دوست دارم راست رو بخوای اوناست، همون ولاگاته. آره احساس میکنم خب اونی که بیشتر با سختی بیشتری به دست اومده ارزشمندتره برات دیگه. و شاید کم بازخورد تریناش هم همونا باشه. نه کم بازخورد که زیاد بوده، ولی حالا بین اون ویدیو هم که متوسط رو به بالا علاوه بازخوردها، این همیشه اون متوسط ها اوناییه که خودم بیشتر باش حال میکنم. چالش های دیگه مثلا ویدیوهایی که اصلا با کامبیز میگرفتیم، پلنتا، اینتروهای پلنتا، یا یه سری ویدیوهایی که مثلا تو تهران میگرفتم، مسافرت هایی که میرفتم. و بزرگترین چالش هم اینه که چند روز پیش داشتم بهش فکر میکردم، داشتم به این فکر میکردم که من یه ویدیویی داشتم ادیت میکردم که مجموع این 4-5 سالی بود که من تو یوتیوب بودم و اینا. بعد ویدیوها رو که یه بار گذاشتم نگاه کردم از اول، یه سریاشو یادم نبود. میگیری منظورمو؟ یعنی میدونم چه اتفاقی افتاده ولی اون لحظه فقط داشتم تصویری بهش فکر میکردم و اون لحظه رو نبودم. خب خیلی تلخ بود برام راست شو بخوای. یعنی یه لحظه هم ادیتو گذاشتم کنار، قشنگ رفتم یه چای ریختم، فکر کردم بهش، گفتم تو به همه میگی من خاطراتم تصویری ثبت میشه و باحاله و میبینم، ولی خب اون لحظه رو سوزوندی. بعد یکی از دوستام یه حرف باحالی بهم زد، گفت خب اینم سختی کار توئه دیگه. گفت بالاخره نمیشه همش خوب باشه که یه چیزت هم باید بد باشه تو کارت دیگه، باید بهت خوش نگذره یه جاییش، ولی سختی کار خوبی نیست. اگه یه روز بفهمی مخاطبت ممکنه یکم سوال پیچیده باشه، اگه یه روزی متوجه این موضوع بشی که مخاطبت صرفاً به خاطر سرگرمی دنبالت میکنه و نه چیزی که راجبش محتوا تولید میکنی، نه عمق محتوات، این چه حسی بهت میده؟ مگه الان اینجوری نی؟ فکر میکنی برای سرگرمی فقط دنبالت میکنه؟ من فکر میکنم عمده کسایی که میان یوتیوب دنبال اینن که یه وقتی رو بگذرونن. میگم عمده به خاطر اینکه اگه درصد بخوایم بزنیم نمیدونم که، ولی من میگم اگه یه 100 وجود داره، به نظر من 60-70% اینجوری هن که یه تایمی رو میخوام بگذرونن و اصولاً فکر لحظه‌ای برات به وجود میاره. من یه مثالی زدم، یه ویدیویی من داشتم با یه دوستی به نام آتین که عزیزشو از دست داده بود و بعد از اینکه این ویدیو اومد من یه وایس چتی تو تلگرام گذاشتم و همه خیلی منقلب شده بودن و ناراحت بودن و میگفتن وای رو ما خیلی تأثیر گذاشت و اینا. خب دروغه اگه بگم هدفم تاثیرگذاری نبود برای درست کردن اون ویدیو، چون من با خودش صحبت کردم، بعد حتی مطمئن شدم که آیا خانواده خود اون پسر راضی هستن که تو الان داری اینو میاری اینا. همه این جوانبو در نظر گرفتم و گفتم آقا برو بریم اینو بگیریم. گرفتیم و نتیجه شد همون چیزی که خودم میخواستم دیگه، تاثیرگذاری و این، یعنی اون سرگرمی نبود. اما تو همون وایس چت چی گفتم مغز ما مثل باک بنزینه و این محتوایی که داره میاد توش الان متاسفانه اینجوری شده. تو داری بنزین رو پر میکنی، خب با ماشین که راه بری بنزین خالی میشه دیگه، دوباره یه جایی باید دوباره اون اد شه، اضافه شه بهش. ببین الان من اومدم یه محتوا راجع به از دست دادن یک عزیز
درست کردم، یک دوستی اومد یه خاطره‌ای تعریف کرد، تا 3 روز بعدش همه توی جو اونن که وای قدر لحظه‌مون رو بدونیم. حتی بعضی‌ها من گفتن ما به دوستمون که خیلی وقت بود ازش خبر نداشتیم مسیج دادیم باهاش آشنا. من اسم اینو جو میذارم، ولی جو خوب. خب جو گرفتتت، ولی چه خوب که جو گرفتتت. اما الان پیکش اینجوریه، این میفته پایین. خب تو دوباره باید 1 ماه بعد بنزین مغزت پرشه، چون ماها اصولا آدمای فراموشکاری هستیم. یعنی این نمیمونه تو ذهنمون، یعنی اون محتوا تا ابد قرار نیست تو ذهن یکی بمونه. همه چی نه، ولی شاید چرا اگه خوب تلنگر زده بشه یه سری چیزا میمونه. به نظر من میتونه بمونه. بازم فکر کنم میتونی کم و بیش بگی، یعنی اینجوری نیست که قاطعا نمیتونم حتما تاکید بکنم که حتما میمونه، ولی خب اینجا اتفاقا چالش بعدی به وجود میاد، این که بالاخره میخوای ارزش خلق بکنی یا میخوای سرگرم بکنی. هدف اصلی من که تا حالا بارها هم صحبت کردم لذت بردن از لحظه است. خب حالا نمیگم از اون خاطره لذت بردم، ولی من دوست داشتم اون خاطره رو بشنوم، مثل صحبتی که حتی ما بیرون دوربینم با هم دیگه کردیم، از اون لحظه لذت بردم دیگه. تصمیمم این بوده اون لحظه رو ویدیو نکنم. خب یعنی بشینیم با هم دیگه بدون ویدیو صحبت کنیم. ولی اگر من همون لحظه رو ویدیو میکردم همونقدر داشتم از لحظه لذت میبردم با تو توی مکالمه وگرنه این میشه نقض حرفم تو ولاگ چون کات بندی داره دوربین رو باید ورداری فلان. ولی مکالمه 100% آوردم همونیه که تو تصویر همه دارم میبینن، چون عموما من خیلی کات نمیزنم مگر اینکه بگن بهم بگه یه جا رو نذار. هدفم همونی که بارها گفتمه، لذت بردن از اون مکالمه با طرف مقابل. ولی خب معلومه وقتی من واقعا دارم از حرف زدن با تو لذت میبرم و دلمون داره میاد بر دل میشینه، اون میشه قسمت دوم قضیه. بارهام شده من با یکی صحبت کردم، حال کردم با اون مکالمه، ولی کامنتاش خیلی اوکی نبوده، یعنی خیلی هیت گرفته اون آدم. داشتم 1-2 ویدیو که حالا نمیگم اسمشونو، دوباره میرن هیت میدن، ولی من حال کردم. خب تأثیر نذاشته، تأثیر منفی هم گذاشته، ولی من حال کردم با اون گفتگوه. با حرفش حال نکردم و با اون زمانی که گذروندیم ما هم دیگه حال کردم. در لایه دومش میگم اون تاثیرگذاری هستش، ولی واقعا این جدی شعار نیست. من یکی بهم گفت این ویدیوها رو اصلا برای چی آپلود کردی؟ این انگار مثلا خب با رفیقات مثلا چیز بوده، گشتی مثلا یه ویدیویی گذاشتی. من میگم خب آره حال کردم، باحاله. یک ربع از زندگی من با رفیقام بوده، دوست داشتم به تصویر بکشم و شیر کردم. کامنت منفی گفتی میگیری وقتا، کامنت منفی چه تأثیری روت میذاره؟ کامنت منفی که زیاده، ولی کامنتی که کامنت منفی که به مهمون میدن بیشتر ناراحتم میکنه. راستشو بخوای به خاطر اینکه تو خودت مسئول میدونی اون وقت. مسئول نمیدونم چی جوریت بگم. مثلا میگم مهمونه بلند شده اومده وقت گذاشته اومده تو برنامه من، حال داده دیگه. نه اصلا اینکه حالا طرف معروفه یا معروف نیست، اصلا یه آدم دوستم یه تایمی میتونه 3 کار دیگه کنه، اومدن نشسته با هم دیگه صحبت کردیم. نمیگم اگه اون هر چی داره میگه قربون صدقش باید برن، ولی مثلا تو ذهنم اینه حالا اونقدر چیز عجیبی هم طرف نگفته که اینجوری دارن میکوبنش مثلا. یعنی تو این وسطش این حلقه رو خودتون میدونی که خب اگه الان به این توهین شده من باعثش بودم که آوردمش نیستیم با هم صحبت کردیم. شاید قبل اینکه باهاش صحبت کنی به این فکر میکنی این باعث میشه خودتو سانسور کنی تو گفتگو؟ نه قدیم میشد. سنم که حالا سنم شما مثلا 27 و 31 اونقدر فرق نداره، ولی اون اوایل یوتیوب اگه یه نفر میترسم نکنه من یه چیزی بگم یهو دنده بدم بهش اون یه چیزی بگه بعد فلان، میگفتم آقا نگو، سکوت سیف ترین کاره. اما الان این مدلی هم که اگه یه مهمونی میاد، ولو اینکه میدونم شاید هم هیت بگیره ها، خب یعنی تو ذهنم این هست که شاید مهمون هیت بگیره، ولی من نمیخوام به سمت هیت گرفتن هولش بدم، میخوام از یک ساید دیگه این آدم و ذهنیتش باهاش صحبت بکنم. ولی باز بعضی اصلا نگاه نمیکنن، یعنی شاید اصلا عکس یه نفر رو تامنیل میبینن، نمیاد ویدیو رو مثلا طرف. من ویدیومو آپلود کردم 1 ساعت و 45 دقیقه مثلا ویدیوه، خب حالا 1 ساعت و 45 دقیقه‌ای که ندارم، 1 ساعت خورده ویدیو من آپلود کردم، هنوز یعنی هنوز 5 دقیقه نگذشته میگه این مزخرف چی بود بابا. ببین و برعکسش از این بدتر پاشه. من از الان دارم میگم اگر میبینید این کارو با من نکنید. ویدیو رو میذارم از افعالی استفاده میکنم، چقدر گفتگوی عالی بود،
بگو هست ندیدی. خب این اصلا به من نشون میده تو جدی نمیبینی اینو. آره. یعنی اومدی فقط از من تعریف بکنی یا ما چیکار داری میکنی؟ من دارم تولید میکنم که ببینی فکر کنی بهش. برعکسش که اتفاقا بدتره. خب همین میگم این داستانو برای من داره واقعا. یعنی اینجوریه که کامنت گذاشتن در مورد مهمون برنامه حق میدم بهشون، نمیگم چرا این کارو میکنم. من همینجوری دارم میگم تو خلوت خودم به این فکر میکنم که کاش مثلا هواشو داشتن. یه جا توی گفتگوی فکر میکنم با حسین بود، اینو من با گفتگو با حسین بود، من اینو شنیدم. کوزی کورنر بود. گفتی که دلم میخواد که دائما کانتنتمو عوض بکنم. یعنی هی تغییرش بدم، هی نوش بکنم. این میشه ازش به گونه‌ای خلاقیت برداشت کرد که تو میگی من نمیخوام متوقف شم یه جا. درسته؟ هی من میخوام تغییرش بدم. و خب تو این تغییر دادنه بیشتر اون چیزی که من میگه اینه که داری به خودت حال میدی، چون قرار خودت بیشتر حال بکنی باش. میگی من برای ارضای شخصی خودم دارم کانتنت تولید میکنم. گفتی من دارم اون لحظه رو زندگی میکنم با اون آدم، ولی تو داری رضایت خودتو به اشتراک میذاری دیگه با مخاطبت. آره. درسته. خب حالا بیا مقایسه بکنیم از ابتدای راهت که شروع کردی تا امروز. خود واقعیت تو کدوم محتوا بوده؟ اونایی که تنهام، کسی نیست. به زمان بهم بگو. امروز این چیزی که امروز دیده میشه ازت به خود واقعیت نزدیکتره؟ اون چیزی که 3 سال پیشم بود خود واقعیم بودم. من اون پاشا 3 سال پیشیه نیستم. چه کانتنت کریئتور بودم چه نبودم. فرق میکنم. من هر سال دارم با سال قبلا فرق میکنم، بزرگتر میشم. شاید قبلا یه سری کارا میکردم که درست بوده، الان دارم اشتباه میکنم. مثلا اشتباه و درست و تا یه لولی رو نمیشه الان فهمید. اصلا کلا نسبیه. آره نسبیه. خب شاید قبلا مثلا به یه چیزی اعتقاد داشتم، الان به اون چیز اعتقاد ندارم. من یادمه، حالا یه مثال خیلی همینجوری الان اومد تو ذهنم دارم میگم. تو یه پادکستی که مال مثلا 3 سال پیش بود با یکی از دوستام دارم میگم اصلا یعنی چی تو خونه تمرین کردن. تو خونه اصلا تمرین معنی نداره. مال دوره یه ذره کرونا و بعد کرونا و اینا هم بودش که وقتی من نمیتونم برم باشگاه اصلا خونم تمرین نمیکنم که چی. خب الان من 180 درجه مخالف اون ایده ای هم که خودم دادم و تو ویدیو 3 سال پیشمه، ولی ویدیو مکتوب هست الان اونجا. خب الان اگه یه نفر منو نشناسه اون ویدیو رو ببینه میگه این چی داره، اصلا یه مربی ببینه میگه این چی داره مزخرف میگه، نمیدونه دیگه، این اونو ایده نداره. ولی اون پاشای واقعی بود، اینی هم که بهش اعتقاد نداره پاشای واقعیه. فقط فرقش اینه از این پاشا تا این پاشا 4 سال رشد فکری داشته، الان به یه دید دیگه رسیده. فقط متاسفانه یا خوشبختانه کل این پروسه جلو تصویر بوده. برات مهمه که الان یکی رندوم پاشا رو تو یوتیوب ریکامند میشه بهش ببینه، پیشنهاد میشه بهش ببینه و اسیر شدیم سر اسارت دقیقاً دیگه. آخه تو هم چون شاهنامه تفسیر می‌کنی اون بدترم هست. آره. من فوش میخورم. آره تو فلان شده. یعنی چی کانتنت کریئتور طرف؟ تو مگه اونور نمی از شاهنامه از ادب فارسی سخن بگی؟ شاهنامه نیست، من جلو شاهنامه از اون خجالت میکشم میگم. اون اصلا گوشتم اونجا برای همین. آفرین. اونو گوشتم اونجا مهمون حواسش جمع کنه. یه اباحتی پشت سر خودم بشه. من از اون کردیت بگیرم. اینجوری صحبت میکنم. یه وقتی ریکامند بشه، پیشنهاد بشه یه ویدیوی تو یوتیوب برای کسی و بعد اون ویدیو قدیمیت باشه، اون آدم همون یه ویدیو رو از تو ببینی و دیگه چیزی هم نبینه از تو اصلا، 100% میشه. برات مهمه این که خب الان اون چی از من میفهمه؟ اون آدم چند سال پیش من بود. نه راستش برام مهم، بهش دروغ اگه بهت بگم مهمه، بهش فکر نکرد. چون اگر قرار بود برام مهم باشه من هر 6 ماه به 6 ماه پاک میکردم کانتنت قبلیامو که فقط 6 ماه آخر پاشا رو ببینه. سریع عوض میشی. آره آخه نمیشه. حالا 6 ماه مثال زدم دیگه، اونجوری هم ترانزیشن حالا چه جوری درستش اونجوری هم این تغییر چیز نیست، اما تغییر سویه وای اونو که اصلا نمیتونستم. اما مسئله اینه که من میذارم به پای این که نمیکنه این کارو، میذارم به پای این که ضمیر ناخودآگاهش احتمالاً میبینه اون ویدیو خورده 4 years ago دیگه، اون پایین زده که 4 سال پیش اومده، احتمالاً فکر میکنه که این 4 سال قدیمیه دیگه. حالا نمیگم راجع من، اصلا من میگم آدمو راجع به اون کانتنت کریئتور یا اون تولید کننده محتوایی که دارن برنامه‌اش نگاه میکنن، مثلا میگم کسی فکر نمیکنه در لحظه به طور خاص.
یه ویدیو داره پلی میشه، مثلا تو فرض کن یکی داره یه نظریه‌ای راجع به یه ویدیو دیگه میده یا داره مثلا ریویو میکنه یک موزیک و یک اثر رو، خب اصلا کسی به اون آدمه فکر نمیکنه، به این که اون داره چی میگه در لحظه داره فکر میکنه و بعدم دود میشه میره تو ذهنش. اینقدر محتوا الان زیاده که رو هم داره میاد و آدما همینجوری تا تو یه چیزی رو میبینن یکی دیگه میاد، بعد یکی دیگه میاد، یکی دیگه میاد. اصلا آدما اونقدر فرصت ندارن به هم دیگه فکر کنن، مگر اینکه دیگه یه چیز خیلی کوبنده بگی که از ذهن‌ها بیرون نری و همه بگن اوه این چی گفت، یا حالا تاثیرگذار یا غیر تاثیرگذار از اونور منفی بگی. در همین گذرا میبینمش. قضاوت بقیه اذیتت میکنه؟ بهش فکر نمیکنم، یعنی شاید اگه بهش فکر کنم اذیت هم کنه. قضاوت میکنی بقیه رو؟ دروغ بگم نمیکنم. چرا دروغ بگم؟ احساس کنم همه چی الان باید بهت راست بگم، نمیدونم چرا. میتونم دروغ بگم ولی یه جوری شبیه یه دونه از اینام تکون بده. میخوای اینو آره روشن کنم تکون بدم؟ آره دیگه باید اینجوری شروع میکردم که ابتدا نباید ازت میپرسیدم چقدر چالش داشته باشیم، بعد دستم میذاشتم روز میگفتم اینجا فقط یه نفر آره سوال. اینجا فقط نه خب من یه آفر میتونم بهت بدم که ازم سوالم بپرسی. این بهتر شد، یه ذره سبک، یه ذره آروم باش. ولی ببین من یادمه که یه مثال، همیشه آخه این مثال رو زدم ولی حالا برای مخاطبایی که بار اولشون دارن میشنون، من دبی که بودم حالا پوکر اینا بازی میکردیم و اینا و من یه شب خیلی باختم، خیلی زیاد. بعد به یک آدمی باختم که موقعی که این وارد خونه شد من حالم از این به هم خورد. خب یعنی اصلا اتفاقا دنبال این بودم که اینو امشب بزنم نابود کنم تو بازی. بعد و دقیقاً از اون ور شد، اون زد نابودم کرد. و اتفاقی که افتاد، من رو چی قضاوتش کردم؟ رو ورود این آدم به خونه. من هیچ پیشینه‌ای از این نمیدونستم، هیچی. اتفاقی که افتاد طرفای مثلا 2-3 صبح گوشی من یهو زنگ خورد، یه تلفن ناشناس، برداشتم و دیدم این آدم پای تلفنه و گفتش که پاشا جان خوبی، همه چی. من خواستم بهش فوشم بدم، خب شدی اصلا الان دیگه 3 صبح زنگ زدی. گفتش که خونه ای؟ گفتم آره. اومد دم خونه توی یه پاکت پوله رو بهم داد. خب بعد گفتم این چه کاریه داری میکنی؟ گفت من دوست ندارم وقتی مثلا بار اول میرم خونه یکی مثلا یهو اینجوری این اتفاق بیفته و اینا. گفتم نه این که اصلا شوخیه، ما به میل خودمون نشستیم و اصلا چیز نیست و اینا. دیدم نه هیچ جور قبول نکرد. گفت اگه قبولم نکنی من اینو به هر حال نمیگیرم ازت، یعنی میذارم همینجا میرم یا میذارم دم در میرم، من نمیگیرم اینو. نمیخوام حالا خیلی وارد دیتیل بخواد، خیلی بعدن هم شده که دوستای نزدیک من و اینا. میخوام بگم من مثل این اتفاق بارها برای همه اتفاق افتاده، نمیگم این تجربه خاصیه برای من. بارها شده ما یکی رو قضاوت کردیم تو نگاه اول و بعد فهمیدم که اونم همین قضاوت رو من داشته وقتی وارد خونه شده. معمولا هم اینجوریه، یعنی تو وقتی یکی، اما چیزی نیست که من دقیقاً یادمه جمله‌ای که به کامبیز گفتی و یعنی چون دقیقاً راجع به قضاوت خیلی صحبت شد و خیلی تو ذهنم مونده اونا که گفتی بر اساس اگه بهت بگه نمیدونم باید بری دست راست، یه همچین چیزی گفتی، یه بحث آره. این مدلی یه چالش فلسفی بود. آره و اون خیلی خیلی درست بود. این نیست که حالا چون این یه بار به من ثابت شد بگم آخ پاشا پشت دست و داغ کن دیگه قضاوت نکنی. خب باز میکنی دیگه، باز سری بعد اگه یه آدمی بخواد بیاد تو و من اگر دارم بازی میکنم یا رو ببینم، باز ناخودآگاه مغز من میگه که او این آدم عوضیه. خب و باز دوباره حالا شاید اون سری واقعا بیاد با غلطک روم رد شه، شاید دوباره همون اتفاق بیفته و من شرمنده شم. تازه قضاوت منفیه دارین آخه این بعدم جا افتاد. یعنی راجع به قضاوت که صحبت میکنیم همه احساس میکنن که خب یعنی قضاوت منفی. نه، قضاوت یعنی آنالیزش. آفرین، آنالیز چقدر قشنگ‌تر از ولی خارجیه. نه آنالیز خارجی، بررسی. قضاوت یعنی همین شما باید بررسی بکنی. شما یه سری داده از یه آدم داری، بعد تشخیص بدی که من از این دوری بکنم یا نکنم. خب در ابتدا این ظاهرشه، در ابتدا لباسشه، در ابتدا گفتارشه، در ابتدا رفتارشه. تا بعد طول میکشه این دیتا پایگاه دادت وسیع‌تر و عمیق‌تر میشه و خب بعد تحلیل بهتری از اون آدم داری. دقیقاً. یعنی چی که قضاوت نکنم؟ انتقاد پذیر هستی یا نه؟ فکر کنم هستم.
فکر کنم که نداریم یا هست آخه هر کی بهم گفت نه، یعنی منظورم اینه اینجوری نیست که مثلا انتقاد کنی ناراحت شم. انتقاد پذیری و من این میبینم که تو اگر یک چیزی به من بگی برم درستش کنم. خب این که فقط بشنوم و بگم آره راست میگی، این انتقاد پذیری، آره اونجوری هستم. ولی اینکه آیا تو الان یه چیزی به من بگی بعد من برم بشنم بهش فکر کنم و درستش کنم یا درستش نکنم، اونو نمیدونم. بعضی موقع آره، بعضی موقع نه. به نظرم روش درست‌تره و اون انتقاد وارد نیست. ولی کلا گوش شنوای انتقاد دارم همیشه. برات مهمه کی انتقاد میکنه؟ خیلی خیلی مهمه. خیلی، با اینکه به نظرم نباید مهم باشه. خب به نظرم نباید مهم باشه، ولی چون متر آدم ها با هم دیگه فرق داره، من اون آدمایی که احساس کنم مترشون با متر من همخونی داره رو انتقادشون رو بروتر میدونم. پای اون حرفی من میدونی همیشه میگم سینما مثال بارز این اتفاقه. یعنی مثلا یه طرفی در مثلا دکشو بسته رفته نشسته یه فیلمی رو ببینه، فیلم رو میبینه و یا اصلا فوتبال داره با بازی رونالدو و مسی رو میبینه، یا مثلا میگه آقا رونالدو این چه طرز بازی کردنه. خب اون میتونه انتقاد کنه، دلیل نمیشه حتما باید مثل رونالدو بازی کنه یا مثلا انقدر چیز باشه. میفهمم، اینم همینه. تو اگر داری یه محتوایی درست میکنی حتما نباید یه نفر تولید کننده محتوا باشه تا بهت نقد. ولی من نقدو از تولید کننده محتوا بشنوم برام بروتره تو ذهنم. کمتر گارد میگیری بشنیم؟ برای اولی هم گارد نمیگیرم. خب اولیه رو یه ذره احساسی میبینم، بازم بستگی داره چی میگه. من کلا نمیگم، وگرنه اما بارها شده بچهای تلگرام میدونن، بارها شده توی همین وایس چت هایی که تو تلگرام میذاریم مثل چیزای من گفتن، بعدا من رفتم یا ویدیو رو درست کردم یا عوضش کردم یا اینجوری شده. ولی مثلا اگه یه تولید کننده محتوا اینو برگرده من بگه، مثلا بگه آقا کادرت فلان بود یا نه اینجوری بود اونجوری بود، میگم اوکی گفته. فکر کنم آره پیش اومده. دارم یه دونه بگم. کادر آره. کادر زیاد بد دارم. آره کادر بد خیلی زیاد دارم، ولی دلیلش هم الان بهت میگم چیه. فکر کنم میخوای ویدیو امین حسین پور رو بگی. آره عجیب بود برام، خیلی ویدیو مهمی بودون. بگم بگو اگه لازم شد سانسورش کن. سانسور نمیکنم، بگو نه. میدونی چرا بهت میگم اینو بگو؟ وقتی که شبکه اجتماعی رو بالا پایین میکنی، برخورد میکنی به یک سری کانتنت، به یک سری محتوا که معلومه رو اینا فکر شده، معلومه برای اینا وقت صرف میشه. اون روز که باهات صحبت کردم یه پیش گفتگویی داشتیم، گپا گفته خودمونی داشتیم می‌زدیم، بهت گفتم اولین چیزی که به من میگه یه نفر برای کارش وقت می‌ذاره که صدا رو پست پروسس بکنه. یعنی بعد از اینکه صدا رو ضبط کرد یه مقدار اینو سعی بکنه دستی به سروش بکشه، نویزشو بگیره، یه ذره داینامیکشو درست بکنه. این به من میگه که اون طرف به جزئیات توجه میکنه و خب من میتونم از اون آدم انتظار کیفیت داشته باشم. قطعاً میتونی. خب چون به یه چیزهایی توجه کرده. بعد میرم تو تصویرش میبینم خب ساده ترینش اینه که دوربینش رو اتوماتیک مود نذاشته این نوره بالا پایین بشه. میفهمم که این آدم یه چیزایی میدونه. بعد میرسم به پاشا، میبینم که خب از یه نقطه شروع کرده، الان تو نقطه‌ایه که یه روز ممکنه یه برنامه بدون کات تو خونش بگیره، روز دیگه مثلا رو سن تئاتر نشسته باشه با خانم تیرانداز گفتگو بکنه. خب این ممکنه مدیوم ثابتی نداشته باشه، ولی باید یه حدی از استاندارد رو رعایت بکنه که به این نقطه برسه. بعد یهو مواجه میشم با یه همچین چیزی. این سوال برام پیش میاد. نه درسته. اول من یه چیزی اول جمله‌ام بگم. آخه بعد یه چیزی هم میگن، یه چیزی هرچی بگی بعدش بگی ولی اولیه رو میشوره، ولی اینجوری نیست. خب چون میخوام توضیح بدم. نه الان بهت میگم قضاوت با خودت. قضاوتم که آزاد شد. آره آزاد بود، من آزاد نکردم. نه به همینجوری گفتم برای کسایی که فکر میکنن آزاد نیست. ببین ویدیو با امین حسین پور یکی از مهمترین ویدیوهایی بود که من قرار بود بگیرم، به خاطر اینکه اول دم خودش گرم که واقعا افتخار داد، اومد اصلا شناختنش و نشستن باش صحبت کردن به عنوان یک میتونی دعوت کنی اگه اومدی بیا. دعوتت میکنم، خیلی کار ارزنده این کرد واقعا. احسان منصوری هم گرم که با من احسان منصوری هم گفتم دعوت باید بشه. احسان هر اسم بیار اینجا باید بیا. آقا هر کی میگیم این آخرش یه چیز کن، یه لیست بزن. ما قرار بودش که با امین حسین پور بشینیم و صحبت کنیم. اصلا یکی از دلایلی که من رفتم تهران اینجا بگم این همین ویدیو بود. خب و من از قبل با یه استودیویی صحبت کرده بودم که ما میایم اونجا و این ویدیو برای من مهمه و اینا، که اسم استودیو رو نمیارم.
که باید بیارم. خب نه اتفاقا بیار اگر اما مسئله بوده. خب اتفاقی که افتاد این بودش که ما رسیدیم برای ضبط برنامه و من مثلا نیم ساعت مونده به ضبط برنامه و ما تجربه همکاری توی برنامه با احسان منصوری و با اون استودیو داشتیم. خیلی خوب دیدی اون برنامه رو دیگه. بله. اون برنامه خیلی همه چیش حرفه‌ای و درسته. بله. خب من این رو دیدم، گفتم بر اساس این ما میریم باز با همون فضا رو برویم دیگه. من نیم ساعت قبل از برنامه تیپی که میخوام تو برنامه باشم و همه چیو زدم و رسیدم اونجا و با یه خرابه روبرو شدم. یه استودیویی که همه چی مثلا دکور مثلا کمد انگار می‌خواستن اسباب کشی کنن، یه همچین چیزی دیدم. نور، بعد میگم ببین این نورا الان حالا از به سقف این فکر کن 3 برابر یه دونهش رو پایه است، یعنی اینو یک نفر نمیتونه بیاره بالا و بعد ببنده و بعد بهش چیزی آویزون کنه که نیفته و اینا، و هیچ کسی نیست که کمک کنه. یک نفر اونجا، فقط یه نفر در رو باز کرد، من رفتم تو، با این فضا روبرو شدم و نیم ساعت بعد قراره امین بیاد اونجا. خب من برنامه رو که نمیتونستم کنسل کنم چون ما از قبل مثلا از 1 ماه قبل با همین چیده بودیم این داستانو. اینا رو نمیخواستم اصلا بگم. خب ولی میگم و همین وسط هم میگم من معذرت میخوام بابت کوالیتی ضعیف اون برنامه. ته همه این داستانا کوالیتی هم ضعیف نبود، نه همون کیفی هم به هر حال اونم بخشی از کوالیتیه. خب من واقعا تا 1 هفته کارد میزدی خونم در نمیومد. سر همون تو ادیت دیدی کارتو؟ نه تو ادیت هم ندیدم. من هم ببین اون برنامه ویدیوگرافر نداشت. خب یکی از مهمترین برنامه‌های چنل منه، کارگردانی که یکی از هیت ترین سریال‌های اون لحظه رو درست میکنه اومد داشت چه سریالی هم بود واقعا. مثلا کادر منو که نشسته بودم امین بلند شد رو من بست. خب یعنی کسی که مهمون برنامه است و اونجا باید فقط بیا چای بخوره بره، ما به خاطر اینکه کسی نبود و مثلا یه نفر از اون طرف میومد نگاه میکرد بلند میشد میرفت. باور کن اسم استودیوشون اینجا میخوام بگم. خب من واقعا اون روز حالا فکر کن اعصابم نداشتم، اصلا همه چیم به هم ریخته بود اون روز. برای میگم یه محتوایی که خیلی وقت دنبالشی که این اتفاق بیفته و برنامه‌ریزی کنی و اجرای آبروت هم اصلا داره میره جلوی هم کسی که دعوت کردی هم مخاطبا. میدونی بقیه که پشت قضیه خبر ندارن که چه اتفاقی داره میفته. اوکی هم هست، برای همین پرسیدم ازت، حالا میرسیم و اتفاقا هم میگم تهش مهم نیست پشت قضیه چه اتفاقیه، تو باید محتوای خوب و ارائه بدی. خب این به همه اینا میرسیم. فقط اینو به شکل یک خاطره دارم تعریف میکنم، این توجیه اون اشتباه نیست. من باید تهش دست یک نفر دیگر رو با خودم میگرفتم برای اینکه خیالم راحت باشه فلان فلان، همه اینا رو میدونم. حالا شاید بی تجربگی منم قطعاً بوده دیگه، یعنی بخشش من مقصرم ولی بخش اعظمش اون بی برنامگی بود که اون استودیو برای من به وجود آورد. و بعد تو پست پروداکشنش باز ما یه سری داستانا داشتیم، صدای بد بود، همه اینا چیزی بود که تهرانم یه بار گفتم زمین بازی من توی محتوا درست کردن نیست. من اونجا استودیو ثابت ندارم، تجهیزات ندارم، هیچی ندارم. چه آفتی هم هستین و خیلی سخته. و دارم یه ویدیویی میخوام بگیرم که برام خیلی مهمه و این مدلیه و اینا. خب قاعدتا میتونم بگم سعی میکنم دیگه این اتفاق نیفته، میخواستم بگم میتونم بگم دیگه این اتفاق پیش نمیاد، ولی آدم چه میدونه آینده چی میشه، ولی سعی میکنم این اتفاق نیفته. ولی بدونین که این همون قدری که آدما رو تو اون لحظه براشون عجیب بوده این کادر چیه و حالا شاید کیفیتش بده یا هر چیز دیگه ای، منو واقعا 1 هفته از من تا حالا نشده تو کل پروسه‌ای که دارم محتوا درست میکنم میگم به اینجام برسه. من واقعا اون چند روز به اینجام رسیده بود به خاطر اینکه اعتبار و همه چیز اون ویدیو و چنل و همه چی داشت زیر سوال میرفت. از طرف گفتم خب احسان باعث کانکشن ما شده، خب الان اگه این محتوای بد باشه باز احسان میدونی یه سری اوورتینک ها و یه سری اوورتینک دیگه نمیدونم چی میشه واقعا. خب بیش فکری آره اونا داشت اذیت میکرد واقعا منو. ولی الان گفتی خوب شد که واقعا گفتی، چون اینو بالاخره یه جا من باید میگفتم. چون دیدم یکی بهت انتقاد کرده بود، یه کانتنتی تولید میشه تو یوتیوب، میدونم که منتقدی هست خیلی تند انتقاد کرده بود داره و خواستم که اصلا ازت بپرسم که اینو مطرح بکنی، چون همه اینا رو گفتی. من با این موضوع مواجه شدم، حالا بیشتر تو زمان بندی. من دستنها بودم پروژن پورتفولیو درست میکردم، بعد فکر کنم هفته‌ای سر یه روز من یه اپیزود شاهنامه میدادم، یه اپیزود مثنوی میدادم، مثلا فلان اپیزود خیام دادم، بعد این عقب جلو میشد. بعد مخاطب شروع کرد به قُر زدن سر من که آقا کوپه تو گفتی فلان روز میذارم نذاشتی. و من شروع کردم به بیان همین موضوعات براش.
اونجا یه مخاطبی یه سیلی به من زد. گفت به من چه؟ آره. گفت به من چه؟ نکن آقا، بگو نمیکن. آره. ولی اگه تولید کردی و مدعی کیفیت هستی، خب با کیفیت. آره نه درسته. برای همینم میگم هم اولش هم وسطش هم آخرش من واقعا معذرت میخوام بابت این ویدیو. ولی چه نقطه، حالا اینا گذاشتی کنار، چه نقطه خوبی رو برای اون گفتگو انتخاب کرده بود، زمان پخشش و چه سریال درجه یکی بود. آره. من خیلی تعجب کردم که باهات صحبت می‌کردم، گفتگو رو شنیدم که گفت یوتیوب و اینا، من شروع کردم خیلی به شکل جدی آره یاد گرفتنش و خیلی برای من جذاب بود، چون توی مدیوم عجیب و غریبی اون سریال درست کرده بود. من خیلی ازش لذت بردم. بزرگترین اشتباهی که تو مسیر تولید محتوا تا امروز کردی چی بوده؟ چه درسی هم ازش گرفتی؟ به درد کسی میخوره که ممکنه بخواد وارد این حوزه بشه؟ اشتباه که 100% داشتم، عادی نیست که دارم فکر میکنم الان باید یکی دوتا اشتباه بزرگ بگم. میتونی تو مسیر تولید محتوات به من بگی آیا کانتنتی بوده که تولید کردی ولی امروز میگی که کاش تولیدش نمی کردم، کاش اون تصویر رو از خودم نشون نمیدادم، کاش اون برنامه رو تولید نمی کردم، چرا کردم؟ هنوز اونقدر نگذشته از کانتنتام که اون اتفاق برام افتاده باشه. شاید پاشای 45 ساله نگاه کنه، پاشای 45 ساله کانتنت کریئتوره، تولید کننده محتواست. نه نمیدونم، الان هنوز وارد اون مبحث نشدم. میگم فرض کن حالا چه هست چه نیست، پاشای 45 ساله الان چنل پاشای مثلا 30 ساله رو اگه نگاه بکنه تا امروز، مثلا یهو ببینه تو 28 سالگیش یه ویدیویی گذاشته، شاید نمیدونم با این طرز تفکر بعید میدونم پاشای 45 ساله هم مثلا ناراحت بشه یا فکر کنه نباید میذاشته. چون وقتی شعار ذهنی من اینه که وقتی دارم یه لحظه رو زندگی میکنم، حالا دوربینم روشن کردم اوکیه، تا یه لیمیتی این داره ها دیگه، هر چیزی نه ولی تا یه لیمیتی داره. خب اوکیه دیگه، من اون لحظه رو واقعا داشتم زندگی میکردم دیگه. حالا اگه کانتنت فان بوده، شوخی بوده یا هر چی بوده، تجربهش کردم. حالا یا تو تجربه یا تو دراز مدت فهمیدم نمیگیره، باحال نیست، مثلا نمیگیره، منظورم ویو نیست، یعنی گیرا نیست، مخاطبه رو نمیدونی، حالا مثلا همراه نمیکنه. آره همراه نمیکنه. مثلا انگیزم شاید از دست رفته در دراز مدت برای اینکه بخوام اونو درست بکنم، یا همین که نه بعضی موقع اصلا انگیزم خیلی مهم نیست، چون یه چیزی باش دارم حال میکنم درست میکنم و شاید ویو خیلی زیادی هم نگیره ولی اون لحظه داره بهم حال میده دیگه، مثل ولاگایی که میگیرم و خیلی چیزه. خب اینو تا کجا معتقدی که باید به اشتراک گذاشت با مخاطب؟ یعنی ببین، این یکی از مهمترین مسائلی که یک تولید کننده محتوا باش در تماسه، اونم تولید کننده محتوای مصرفی روزانه، یعنی کانتنتی که امروز میشه دیدش، شاید 2 سال بعد منطقی نباشه دیدنش. یعنی راجع به یک موضوعی در 2 سال گذشته داره صحبت میکنه و من نمیبینمش. مثل پلنت ها دیگه، شاید مثل پلنت. آره تو لحظه است، آره. تو 6 ماه این ور اون وره، یعنی تاریخ مصرف داره اون کانتنت. آره درسته، میشه امروز دیدش، فلان روز نیازی نیستیم چیزی به اضافه ممکن نکنه. یکی از مشکلاتی که تولید کننده های محتوا باهاش برخورد میکنن همینه، اینکه تو برهه‌های مختلف کانتنت تولید میکنن و این وقتی که تعدادش میره بالا یه مقداری مجبور که نمیشن، لاجرم و ناخودآگاه پرایوسیشون هم به اشتراک میذارن. آره ببین این یه موضوعی که من دلم میخواد خیلی راجع بهش صحبت کنیم، به ویژه برای کسی که تازه میخواد وارد شه به این حوزه. تا کجا؟ چی رو تا کجا شیر کنیم؟ خیلی سلیقه‌ایه. یعنی من نمیتونم به نفر بگم اگر تا اونجا شیر کنی خوبه، تا اینجا شیر کنی اوکی. من تا هر جاییش که شیر کردم برام اوکی بوده و نه لحاظ منتالی اذیتم کرده، مثلا بگم ذهنی مثلا به هم ریختم که اینو چرا گفتیم، حتی اگه رابطم بوده یا هر چیزی بوده گذاشتم اینجوری هم که اوکی. یعنی هیچ وقت من نمیرم ویدیوی گذاشتم و مگر اینکه میگم یک نفر به هر دلیلی بگه آقا من حال نمیکنم مثلا ویدیو باشه، حالا باز اونم البته نمیتونه کسی اینو بگه چون لحاظ قانونی یا هر چیزی وقتی تو یه ویدیو رو با یه نفر پابلش کردی رفته بالا دیگه نمیتونی 6 ماه بعد بگه اینو وردار دیگه. اگه مشکلی داری قبلش باید میگفتی. ولی باز دوباره اگه 1% یه نفر حال نمیکنه که ویدیوش توی چنله، هر موقع من بگه من اوکی ام که ورش دارم، چون راضی نیست دیگه. منم نمیخوام کسی رو ناراحت کنم که شاید اون لحظه دوست داشته اینجوری باشه الان دوست نداره. واقعا این کار میکنی؟
آره الان دارم بهش فکر میکنم ولی آره چرا یه نفر مثلا چیز باشه، مگه اینکه خودش کانتنت کریتور باشه و خودش تولید کننده محتوا باشه و سر یه ماجرای دیگه‌ای داره انگار این حرفه رو داره بهونه میکنه، میخواد اذیت هم کنه. وگرنه مثلا دوست من، مثلا دارم بهت میگم، ازدواج کرده، این اتفاق نیفتاده ولی مثلا دوست من ازدواج کرده، توی ویدیوی من مثلا یه جوری بوده که دوست نداره الان به عنوان یک مرد یا زن متأهل الان این ویدیوش مثلا توی اینترنت باشه، با اینکه این قدیمیه این ویدیو. خب من نمیگم نه مثلا چیز نیست، که خب احترام میذارم، میگم آقا دمت گرم، مشکلی نداره، من میرم ورش میدارم. پس تو دوچار مشکل نشدی با به اشتراک گذاشتن نمیدونم زندگی شخصی؟ هنوز نه، ولی اتفاقا تو همین پادکستی هم که چند وقت پیش داشتیم یکی از بچه‌ها حرف باحالی داشت میزد، میگفت من نمیدونم تبعات این اتفاق بعداً قراره چه جوری بشه. یعنی تو الان داری یه چیزی رو میری جلو، معلومه مثلا تو 60 سالگی فکر کنی که حالا اسمشو بذاریم روح فروشی، اسمشو بذاریم نمیدونم چی، خب اینکه تو خودت رو، فکرت و تفکرایی که در لحظه داشتی و به اسم اینکه من خود واقعیمم گذاشتی جلوی مثلا در معرض دید 50,000 نفر 100,000 نفر آدم و حالا اون 100,000 نفر آدم درون تو رو قشنگ دیدن چیه، این معلوم نیست روحی قراره با تو مثلا تو چند سال دیگه چیکار کنه. ولی من خیلی به اون فکر نمی کنم دیگه. میگم حتی با بقیه، من اینفلوئنسر دعوت کردم و تو راجع به این موضوع صحبت کردم، یعنی تو پیش گفتگو، و خب نمیدونم شاید این دلیلش بود که مخالفت کرد و نیومد صحبت بکنه. ولی اینفلوئنسر دعوت کردم و سوالم این بود که یکی از محورهای گفتگوم اینه که سوال وقتی که به عنوان مثال یه اینفلوئنسر عکس بچه‌ش رو وقتی که به دنیا میاد از لحظه صفر شروع میکنه به شیر کردن تا قص الهازا، آیا اون بچهه بعدن میتونه بگه من نمیخواستم آقا چرا این کاری کردی از من شاید دلم شاید اون بچه‌ای که شما عکسشو با پوشک گذاشتی تو اینستاگرامت فردا سیاستمدار شه، با اون تصویر باید چیکار کنه دقیقاً؟ می‌دونی چی میگم؟ مسئله به اشتراک گذاری زندگی شخصی مهمه. از این منظر میگم که خیلی هم موقع تولید کانتنت با عاقبتش فکر نمی‌کنن. آره، به اینکه بعدن چی پیش میاد فکر نمی‌کنن. البته میدونم تو یه حد یقفی داره میزان به اشتراک گذارید، ولی اینو دیدم و اصلا علت این که دارم با دلن گفتگو میکنم برای اونیه که داره میبینه و دلش میخواد که بیاد تو این حوزه و فعالیت بکنه، چون الان امکانش خیلی دموکراتیزه شده، یعنی همه با موبایلشون کم کم میتونن کانتنت تولید بکنن. برای همین پیشنهاد در این زمینه به کسی که میخواد تولید کانتنت بکنه و ابتدای کاره اینه که به چیا فکر بکنه وقتی داره کانتنت تولید میکنه که بعدن جا نخوره از چیزی که تولید کرده و منتشر کرده. ببین به سن خیلی ربط داره. خب حالا من احساس میکنم تو داری یه آدم تینیجر رو در نظر میگیری که مثلا بین 15 تا 18 سالشه مثلا، حالا کمتر از اون که دیگه واقعا نمیدونم اصلا چی داره تولید میکنه الان. زمان ما با فیسبوک و 2 تا عکس بیکیفیت و اینا خاک شد توی جایی رفت و حالا باید بری از دوستات بپرسی هارد فلانی تولد 16 سالگی فلانی رو داری و اینا. الان دیگه اینجوری نیست. الان تو 4K از 16 سالگی رو همه پلتفرما داره آپلود میشه و معلوم نیست حالا اون آدم میشه 30 سالش چیه وضعیتش. تنها چیزی که من شاید بتونم بگم کمک میکنه اینه که اون کانتنتی رو درست بکن که برای حال خوب خودته. اگه مثلا فرض کن یک پسر یا دختری که عاشق فوتباله و دیوونه فوتباله، اسم همه با من یادمه تو اون سن من دیوونه مثلا من میدونستم از لیگ درجه 2 انگلیس کدوم بازیکن رفته لیگ درجه 3 دانمارک. خب اینقدر مثلا پیگیر بودم. خب من اگر تو اون سن احتمالاً قرار بوده یوتیوبر بشم، می اومدم مثلا یا به فوتبال ریاکت میکردم یا نقل و انتقالات رو درست میکردم. یه چیزی بوده که توش نرد بودم، توش دیوونه بودم، خب برای اینکه بگردم پیدا کنم، مثل کاری که الان بعضی موقع با رپ دارم میکنم چون علاقمه، توش حرف برای گفتن دارم و میتونم راجبش کانتنت درست کنم. خب اون 14 15 ساله هم میتونه سراغ یه همچین چیزی بره. اینکه تو کاری که خودت دوست داری رو بکنی و توش بتونی هی روز به روز خلاق‌تر بشی و روز به روز گسترش بدی اون کاری که داری انجام میدی و به مرور زمان هم ویوش میاد، هم پولش میاد، هم برمیگردی نگاه میکنی میگی آره خب اون موقع من با فوتبال
حال میکردم، الان مثلا تنیسور شدم. اگه اینترنت نبود چی کاره میشدی؟ اگر اینترنت نبود، قبلا جوابام چیز بوده. قبلا جوابام این بوده که دقیقاً بعد میگم سوال با سوال جواب نده، ولی اینترنت نبود، تکنولوژی بود، یه بخشیش میتونست باشه یه بخشیش نه. خب احتمالاً یه ربطی به سینما داشت کارم دیگه. خب پس فکر کنم اینترنت بهت خیانت کرد، چون باید برسیم به این موضوع که پاشا مجلسی آموزش فیلمسازی دیده ولی الان کانتنت تولید میکنه تو یوتیوب. کانتنت تولید کردن چیز بدیه؟ نه. خب من ندارم چیکار میکنم. نه یعنی میگم نسبت به فیلم سازی میتونیم بگیم آیا مثلا کانتنت درست کردن؟ نه، توی کلاس دیگه ایه. آره. میزان تاثیرگذاریش اصلا تو عرصه دیگه ایه. الان شلوارک پاشه، اون موقع ممکن بود کت شلوار تنش باشه. آره. تو پیش گفتگو بهت گفتم کت شلوار میاد بهت. تو آموزش فیلمسازی دیدی و خب تو این حوزه کار کردی و خب الان کانتنت تولید کننده محتوایی، یوتیوبری، فیلمساز میشه باشی و الان یوتیوبری. آره. سوال اول من اینه که چرا؟ اول که خب یه سری از مسیراست دیگه، چون تکراریه دیگه، حالا اونا رو دوباره از اول نمیگم، ولی مسیری که من افتادم تو یوتیوب و اینا دیگه از کرونا و ردلاین و بعد چنل پیج اینستاگرام و چنل یوتیوب و اینا، خب این مسیره به وجود اومد. خب و برای درست کردن فیلم اول که به نظر من هیچ وقت دیر نیست. خب حالا میدونم، کامل میدونم کدوم سمت میخوای بری، که تو هرچی بیشتر از تصویرایی که از خودت داری میذاری تا اینکه 50 سالت بشه بخوای فیلمتو درست کنی و اینا. من راستشو بخوای تو اون زمینه باهات موافق نیستم، به خاطر اینکه من اعتقاد دارم ببین چی میگه نه ببین کی میگه. من حتی اگه تو 50 سالگی ازم بدترین تصویرام تو یوتیوب باشه یا هر چی باشه، که حالا من همیشه سعی میکنم اون استاندارد رو رعایت بکنم باز تا یه لولی که برای خودم یه جوری نباشه که بالاخره من میخوام با خانواده مادری و پدری من رفت آمد بکنم دیگه. خب دیگه شخصی ترینش دیگه اینه دیگه. خب آره اون خط و خطوطو که تا یه جایی تو ذهنم دارم، اما من میگم اگر من فیلم خوبی بسازم و اگه جنمشو داشته باشم و انگیزه‌شو داشته باشم و پولشو داشته باشم، اونی که میاد تو سینما یا اونی که میخواد فیلم رو ببینه نمیگه این یوتیوبر است نریم ببینیم. خب اون فیلمو میبینه. وایس یه جا ازت پرسیدم اگه ازت انتقاد بشه برات فرق میکنه کی انتقاد میکنه؟ گفتی اگه طرف تولید کننده محتوا باشه من جدی‌تر میگیرمش. درسته؟ به این مسئله جدی‌تر نگاه میکنم. اینو تلاقی بده با همین صحبتی که الان داری میکنی. من مثال نقض دارم برای این حرفی که زدی. اسم میارم، ببخشید البته قبل اینکه بگم اینستاگرامره اونی که میخوای بگی. فکر کنم آره، تو اینستاگرام کانتنت خنده‌دار تولید میکردن، واینر بهشون میگفتن، امیرحسین کریم پور و هیچ کس جدی نگرفتش. خب فیلم خوبی نبود، اصلا کاری به این ندارم. مقوله من اینه که اصلا در اون قامت وقتی که قرار گرفت کسی جدی نگرفتش، اصلا کسی جدی نمیگه، اصلا کسی انتظار کار جدی ازش نداشت. درسته. انتظار این که بتونه فیلم خوبی درست بکنه که اتفاقا فیلم خوبی اصلا نبود، نمیتونه کسی ازش همچین اصلا کسی تو اون چارچوب نمیبیندش. حالا تو اگه فکر کن اگر فیلم خوبی میساخت، واقعا اگه فیلم خوبی میساخت، واقعا بازم همین رو میگفتی؟ قطعا خیلی نگاه ها بهش تغییر میکرد. اونی که دوگمه البته بازم کماکان بهش اینجوری نگاه میکنه، میگه تو از اینستاگرام بلند شدی اومد اینجا فیلم درست میکنی. پژمان جمشیدی هم الان دارن میگن هنوز که هنوزه میگن تو اصلا فوتبالیستی تو سینما چی کار میکنی؟ هنوز اسمش میاد لای نامزدای مثلا سیمرغ پوزخند میزنن. خب ولی طرف بازیگر خوبیه. خب یعنی حالا الان یه نفر ممکن الان به حرف منم بگه تو مگه حالیت بازیگری یا هر چی. آقا بازیگر خوبیه دیگه، این نمیتونه مثلا کمدی و فلان و اینا رو این همه، بالاخره اوکی 3 تا بازیش بعد 2 تاش خوبه، بازیگره، تو نمیتونی موفق بشی تو سینما. پس مثال نقضش تو بازیگری میشه اون. حالا ما باز فوتبالیستی داشتیم که بیاد بازی کنه و بگن آقا این چقدر بده. ببین مثلا اینه که پاشا ماها یک مدیومی از خودمون ترسیم میکنیم. خب اصلا از جانب دیگه‌ای بخوام بهش نگاه بکنم اینه که تو میگی من یه روزی ممکنه فیلم بسازم. آره. خب چون کسی از بیرون وقتی میبینه، ببین
من ویدیو کوتاه مثلا ازت دیدم تو اینستاگرام که خب جالبم بود، داشتی راجع به این صحبت می‌کردی، یعنی بدون کلامم بود که شما هم مثل من شبیه موسیقی که گوش میدید میشید یا نه. اون خیلی جالب بود. اون آدم خلاق میتونه این کارو بکنه. خیلی هم براش وقت گذاشته بودی، چون مدل موهای متفاوتی دیگه کسی کارش این باشه میفهمه که اون نبرده 7 ساعت جدی. آره. یعنی ریشات بلند بوده بعد زدی و بقیه‌شو گرفتی. اوکی خب من فکر می‌کردم که اول اونو گرفتی بعد اینو گرفتی. آره چون من می‌خواستم همه همینجوری فکر کنن. آره. مقوله من خب ببین میتونی به این نقطه برسونیش. مسئله من اینه که این آدمه وقتی شروع میکنه تبدیل میشه به یوتیوبر و بعد حالا میرسم ازت میخوام اینو بپرسم که ما بیشتر به نظرت مصرف کننده ذهن مخاطبیم یا خودمون خالق تجربه‌های جدیدیم؟ وقتی میرسی به این نقطه و خب تو این لوپه میافتی که شما فن پیدا میکنی، پاشا فن پیدا میکنه، پاشا طرفدار پیدا میکنه، پاشا مخاطب پیدا نمیکنه و بعد اون فنه دنبال اینه که آقا 3 روز دیگه کو ویدیوی من، اگه 10 روز ویدیو نذاری میگه کو این چی شد، کجا رفتی، یه ویدیو بذار دیگه، چرا کمکار شدی، چرا فلان شد. پاشا میافته تو این لوپ که من باید 4 روز یه بار ویدیو تولید کنم، 5 روز یه بار ویدیو تولید کنم چون من یوتیوبرم. این آدمه کی میتونه به اون پروژه جدی فکر بکنه؟ کی میرسه به اون پروژه جدی فکر بکنه؟ به قول تو اون مخاطبا، حالا میگم اون فن برای من چون یه تعریفی داره که من به نظرم کسی که همچنان ویدیوی منو داره میبینه نمیتونم بهش بگم فن. اینم از مثلا فروتنی و فلان و اینا نی. فن به نظرم مثلا نمیدونم یه آرتیستی که یهو 10 ساله مخاطب یا رو تتو کرده رو دستش و پوستراشه مثلا میگم اون فن اونه. خب ولی فرقی نداره. مخاطب رو هم اگه بخوایم در نظر بگیریم که مخاطب ویدیوهای منه، تا حالا نشده که، یعنی حداقل من به یاد نمیارم تو این مدت که به من دنده داده باشه یا به خاطر تکستایی که داره میده یا به خاطر چیز که من به خاطر اون ویدیو بذارم یا من به خاطر اینکه چنلم نخوابه ویدیو. من بارها شده من یا 2 هفته ویدیو نذاشتم. چرا؟ ایده نداشتم، نمی‌دونستم باید چیکار کنم. ببین این بازی که داری به من میگی خودش عیان قشنگ. بازه 2 هفته برای تو زیاده. داری میگی شده من 2 هفته ویدیو نذاشتم. آره برای کسی که خب آره تو از اون ورش هم باید نگاه کنی. برای کسی که 1 روز در میون ویدیو میذاره 2 هفته زیاده دیگه. خب اوکی من 2 هفته ویدیو نذاشتم، یعنی من ببین تو پذیرفتی که من یوتیوبرم دیگه در حال حاضر. من یوتیوبرم. آره. اوکی. مثلا من اینه که آدمی که پذیرفته یوتیوبر امروز، آیا تو دورنما خودت اینو میبینی؟ چون من هی میخوام به این سمت میل بکنم چون دلم میخواد این اتفاق واقعا بیفته. تو خودت در خودت میبینی یه روز فیلم درست کنی؟ قطعاً. آره قطعاً. من خیلی مودیم. اینو من 100 بار گفتم. من واقعا ممکنه همین الانی که داریم صحبت میکنیم دیگه ویدیو نذارم. یعنی همینقدر مودیم. اصلا اینجوری، یعنی من نمیدونم حرکت بعدی خودم ازش سورپرایز میشم چیه. یعنی یهو واقعا ممکنه یه روز صبح بیدار شم، تصمیم بگیرم یوتیوبو ببندم بذارم کنار و برم تا 6 ماه آینده یک فیلم کوتاه بسازم. این خوبه یا بد؟ خب جفتشه 50-50. چون یه جایی مثل ماراتون خوبشه، تو یهو همه چی رو میبندی، هم قشنگ قفل میذاری کنار، میرسی به اون. یا چند تا چیز دیگه که الان تو ذهنم هست که میخوام انجام بدم. و بعد به خاطر اینکه کلا تعادل تو زندگی، حالا من برخلاف ما هم که ترازوه، اصلا ترازو کلا وجود نداره کلا برام، یهو میفتی از اون ور و همش درگیر یه دونه روتین خاص میشی و حتی ورزش هم همونه. یعنی اگه بخوای ذره بهش دقت کنی اینقدر همه چی رو دیسیپلین بدوی تمرین کنی فلان اینا، اونم از اون ور افتاده دیگه. برگردیم به موضوع. آره برای من احتمالاً اینجوریه که مثلا یهو نمیدونم سن کیه، ولی مثلا یهو تو 35 سالگی شروع میکنم مثلا یهو ممکنه یه دونه ورکشاپ عجیب غریب برم مثلا تو فلان کشور با فلان استاد، بعد تو جو اون ورکشاپ و آدمایی که بغل من و دنده‌ای که اون یکی داره بهت میده یهو برم فیلم کوتاه رو درست کنم. مثلا این اتفاق تو 42 سالگی برای یکی از دوستای من الان افتاده و تو کانادا مثلا داره فیلمشو درست میکنه. برای همین خیلی نمیبینم که داره دیر میشه یا مثلا تو هرچی از این ور خراب کنی. مثلا بارها مثلا نقضشو تو یوتیوبرای خارج از ایرانی نه، یوتیوبرای آمریکایی ثابت کردن اینو که توی فیلمای هالیوودی اصلا طرف رفته بازی کنه، بازیگر شده اصلا، یا مثلا فیلمشو ساخته.
حالا این باز این که موفقه یا موفق نیست و اینا باز خودش یه داستان دیگه است. نشدنی نیست. یعنی تو اگه واقعا اوکی باشه کار، من نوید محمدزاده مجری بوده، ویدیوهاش هم همه هست روی اینترنت. آره. خب تو ولی هیچ وقت اگه اسم اینا بیاد اسم اجرا نمیاد تو ذهنت و تو سنای پایینترشون هم بوده دیگه. قضیه مثلا مال 20 سال پیشه، 15 سال پیشه. خب اینا همه مثال نقضه. مثال ساید تو هم تا دلت بخواد داریم، کسایی که اومدن تو این قضیه. آخه موضوع اینه که اونایی که داری مثال میزنی برای من مدت زمان مدیدی تو اون حوزه نبودن، کریرشون با هنرپیشگیشون تعریف میشه. سوال من اینه که وقتی که طول میکشه کریر پاشا به عنوان یک یوتیوبر، نمیدونم، سوالم این نیست ولی تو ذهنم امکان این که پاشا شیفت بکنه به فیلم سازی برای من تو ذهنم کمتر میشه، چون نیازمند اینه که وقت بذاره برای این موضوع و یوتیوب، شبکه اجتماعی این کار واقعا اجازه این کار به آدم نمیدن جدی. آره برای همین میگم اگه با همین فرمونی که دارم میرم جلو برم، که من هیچ وقت اون فرمونی که داشتم میرفتم جلو ثابت نبوده، چون میدونم که فرمون ثابت نیست، گذشته من بهم ثابت کرده بهت میگم میشه. ولی اگه همین فرمون دیگه قراره تا آخر بره نمیشه، قاطع نمیشه. پس دوباره عوض کن فرمونو به نظر. آره عوض میشه. که بشه. آره عوض میشه بدون شک. اول من بگو خودتو توی جمله اگه بخوای تعریف کنی چیه پاشا، کیه؟ یه آدم عادی جلوی دوربین که همیشه خودش سعی میکنه خودش باشه و خودش هی در حال تغییره. کی نیست؟ یه معمای فلسفی هست در رابطه با همین موضوع، در رابطه با کشتیه که تو فرض کن یه کشتی داری و این عمرش داره زیاد میشه، کم کم تیکه هایی که فرسوده میشه رو جا به جا میکنی، بر میداری، با تیکه های نو جایگزین میکنی و خب کار به نقطه میرسه که بعد چند سال تمام این تیکه های قدیمی رو و مستهلک رو جدا کردی و همش رو نو کردی و الان یه کشتی نو داری. این کشتی همونه یا نه؟ اگه اون تیکه هایی که جدا کردی رو ببری این ورتر باهاش یه کشتی درست بکنی، کدوم اینا اون کشتی است؟ سوال من اینه که پاشا هی داره تغییر میکنه، چون چیزی که ازش توی قاب میبینیم تغییر میکنه، کانتنتش عوض میشه، سر یه کانتنت معمولا نمیمونه، سعی میکنه تغییرش بده. خودش میگه من تو 4 سال از ردلاین رسیدم به پاشا الان. پاشا کجا میرسه به پختگی؟ پختگی معنیش چیه؟ اینم هست. ببین که یه مدیوم درست بکنه از خودش. این که امروز مخاطب تو میتونه انتظار داشته باشه که فردا تو با فلان کارگردان نشسته باشی صحبت بکنی، یا نه فردا با یه نفر تو خونه نشسته باشی گفتگو عادی بکنی راجع به زندگی خودت با هر شکل شمایل. پاشا کی به یک مدیوم میرسه؟ اصلا قراره برسه یا نه؟ مدیوم تکرار یک چیزه به نظرت؟ نه، یه چارچوبه. یه چارچوب بسته تر از چارچوبی که انقدر واضحه. مسیر فکر نکنم. قرار نیست. نه قرار نیست. نه حالا فکر نکنم. حالا چرا؟ یه مثال برات زدم. شاید فرق محتوای من با بقیه، خب اگه بخوام تو یه چیز بگم، همین زیاد بودن داستانه که تو از یک ویدیو خیلی جدی و خیلی حالا نمیدونم غیر قابل پیش بینی یهو میای به مسخره ترین شوخیایی که آدما دارن تو زندگیشون با هم دیگه میکنن. خب مگه زندگی همین نیست؟ یعنی مگه الان مثلا من یه بار برات مثال زدم، یک فیلسوف وقتی مست میکنه بازم با شماعی زاده میرقصه و اون لحظه اگه از فیلسوف ویدیو بگیری یک آدمی رو داری میبینی که مست لایعقل داره الری میزنه و فیلسوف بودنش میره کنار. خب ولی از همون آدم هم ویدیو هست که داره راجع به مثلا مسائل خیلی مهم و جدی صحبت میکنه. خب من واقعا همونه. یعنی اگه پاشا مثلا یه روز میشینه راجع به وضعیت تئاتر با سیما تیرانداز صحبت میکنه، خب اون پاشا اونو داره. یه موقع میشینه راجع به مثلا اینکه دوست دختر فلانی با اون یکی چیکار میکنه، خب اونم هست. یعنی
همه اینا پاشاه دیگه، همه اینا ذهنیت پاشاه. یکیش انقدر مثلا شاید به زردی میزنه، به زردی چی اصلا زرده؟ خب ما همه ذهن زردم داریم دیگه. همه داریم. خب یه دونم اینه که من دوست دارم بشینم یک فیلمی ببینم که عمیق باشه و 1 ساعت بعدش فکر کنم، یا مثلا یک مقاله‌ای بخونم که بعدش بشینم فکر کنم. مثلا به اشتراک گذاریش بیشترم. آفرین. مثلا من اونه، یعنی اینکه آیا پاشا به اون نقطه قرار هست برسه که ما یک بخشی از پاشا که ترجیح میده اون رو به یادگار بذاره در قاب ببینیم یا نه؟ ما باید آمادگی رو داشته باشیم که همیشه کل پاشا رو ببینیم. الان جوابم اینه، ولی ممکنه این اتفاق بیفته و اینا از هم جدا بشه، و اگرم قرار از هم جدا بشه شاید 2 تا چنل بشه. یعنی فقط فرق. حالا ببین داستان میدونی چیه؟ داستان اینه که این اتفاقی که تو داری میگی حتی به نفع منم هست اگر بیفته. اصلا میخواستم بپرسم ازت که آیا تو که جایی ممکنه طرز فکرت زندگی حرفه‌ای تو قربانی کنه یا برعکسش؟ الان یه جورایی همینه. ببین الان اگر من فقط برم محتوای جدی بگیرم فقط، خب، و برم اون دیوونه بازی یا اون بذارم تو خلوت خودم، خب آروم آروم فقط مخاطبای اون میان و اونا توقع دارن هی محتوای جدی بذاری و یهو مخاطب زیادی میگیری و اصلا چنل سر و سامون میگیره و این اتفاق میفته. اما یه چیزم بهت بگم، من توی اون کانتنت هایی هم که شوخی داره و زرده اصلا، توی اون هم ته تهش سعی میکنم یه چیزی، نمیگم همیشه ولی بعضی موقع ها یه اتفاقی بیفته که بحث برانگیز باشه و چیزی به مخاطب بدی، نه به مخاطب، به خودم. من بالاخره دارم اون کانتنت درست کنم، با یکی دارم بحث میکنم خودت دیگه. مخاطب بحثش. آره دیگه. یعنی من دوست دارم تو اون بحثه آورده‌ای برام داشته باشه. خب مثال عینیشو بخوام برات بزنم، من اگر میشینم با دوستم راجع به این که فلان چیز خیانته یا فلان چیز خیانت نیست صحبت میکنم و به عامه ترین حالت ممکن، یه سری آدم دارن حرف 2 تا پسر امروزی رو میشنون که اینا تو جامعه دارن زندگی میکنن، شاید کامل ضد ما باشن، شاید کامل موافق ما باشن، تهش اونا دارن نظر این 2 تا رو هم میدونن که خیلی جای این 2 تا با هم مخالفن. خب دختره شاید اصلا واقعا تو ذهنش پیش بیاد که پسره داره چجوری فکر میکنه تو رابطه، اگه از این جنسه یا این امروزیه یا این مدلیه یا هرچی، و براش یه سوالی شاید تو ذهنش حل شه. من نمیخوام این کارو بکنم، من نمیگم محتوا رو درست کردم که تاثیر بذارم، اصلا ادعام این نیست، ولی منظورم اینه اونم ممکنه یه کاری بکنه اون وسطا با اینکه زرده و همینجوری یه کاری بکنیم کرده باشیمه. چون مثال زدی ازت بپرسم، نظرت راجع به محتوایی که توی یوتیوب میبینی بلایند دیت چیه؟ راجبه این خب خیلی صحبت کردیم ما توی ویدیوها. من دوست ندارم خودم درست کنم و توش باشم، ولی خوشحالم از این که هست و خوشحالم از این که با کیفیتش داره دیده میشه، چون آتشخالش زیاده. یعنی از مدل حرف زدن آدم و از توهینایی که میشه، اونا رو خب نیستم طبیعتاً، مثل هر کس دیگه برای من زننده است که یه ولی نفر بیاد. وجودشو لازم میدونی؟ به نظر من لازمه. خب من دغدغه اونا رو اصلا نمیفهمم خیلی هاشونو. مثلا دو راجع به 2 تا چیز دارن صحبت میکنن که اصلا من تو زندگی مثلا مهم نیست. مثلا حالا طرف خونش مثلا ولنجک باشه یا میرداماد باشه، خب من ولی برام بامزه است که دارم میبینم یکی معیارش تو زندگی، یعنی شنیدن این همون قدری که حس مثلا پرامو میرزونه که یه آدمی اینجوری داره فکر میکنه و این داستان و این پرریختنه به نظرم باحاله. ببین فکر میکنی چقدر اونا نماینده اون دوران سنی هن؟ این خیلی مهمه ها. یعنی ببینی چرا؟ چون نمیخوام به سمت ساختگی شدن بره. یعنی تو فکر میکنی اون آدما که میشینن و با هم صحبت میکنن نماینده نسل خودشون هستن یا نه؟ نه، ولی اینجوری به نظر میره، یعنی اینجوری دیگه دیده میشه. یعنی اون نمیاد به که اینطور خب به نظر میرسونه. آره یعنی اون میاد اونجا میشینه نمیگه من فلانیم نماینده 80 تا 85 مثلا. خب نه، ولی وقتی تو متولد 82 اومدی نشستی اونجا بخوان مثلا تو رو بزن، خب تو که آدم شناخته شده ای نیستی که بگن فلانی این کارو کرد. خب میگن نسل جدیدو ببین چیا رو دارن فکر میکنن، اینو میگن، ولی اون ادعایی نکرده من نماینده دهه 80 ام. سوال بعدی اینه که
جواب منطقی دادم. هر جا داستان داریم بذار بریم بذاریم دیگه. اذیتت نمیخوام بکنم. چرا مگه من بلایند دیت درست کردم؟ نه تو که بلایند دیت درست می‌کردی اینجا نبودی. خب آره بذار من همین الان تکلیفو معلوم کنم. بلایند دیت درست می‌کردی که الان تو فیوز با هم حرف نمی‌زدیم که حواس نری درست کنی پس حالا دوباره مودتو عوض نکنی. بعد بگی اینم اومد تو ذهنم برم درست کنم. نه با پخش این فیوز اپیزود جدید بلایند دیت پاشا میاد. این یه کارو نکن. باش ببین هر کاری این یه دونه رو نکن. این زدا کارو نکن. حالا تولید محتوا روی روابط نزدیک تاثیر گذاشته؟ روابطت با دوستات، روابط خانوادگیت؟ فکر کنم گذاشته. خوب یا بد؟ جفتش قطعاً. ببین خوبش به خاطر اینه که به بهونه تولید محتوا خیلی موقع ما جمع شدیم دور هم دیگه که شاید اگه اون تولید محتوا نبوده اون جمع شکل نمیگه. مثلا من نمیگفتم بریم فلانجا. خب بده برای اینکه همون حرفه که زدم بعضی موقع نمیفهمم. اوکی من لحظه دارم لذت میبرم، با حال تصویر داره ازش ثبت میشه و اینا، ولی اگر من یوتیوبر نبودم این لحظه الان وجود داشت بدون دوربین؟ یعنی آیا من تو اون لحظه بودم، این بچه‌ها بودن اینجا و داشتیم همین شوخی‌ها رو میکردیم؟ و این سواله خیلی تو ذهنم مخصوصا الان داره پیش میاد، اینکه نکنه تو بعضی از دوستاتو مثلا میبینی باشون داری وقت میگذرونی، مثلا فکر میکنی لحظته، کانتنتته که داره میشه لحظت. خب ولی بعد میبینم خیلی موقع ها نه. خب مثلا چه میدونم مگه نیاز دارم با یکی درد و دل کنم؟ خب اون که دیگه کانتنت هم نیست که. خب زنگ میزنم با طرف صحبت میکنم، رفت و آمد داریم میریم. مثلا همیشه که دوربین، حالا من میگم همیشه دوربین، همیشه که دوربین معنی، ولی تأثیرش شاید اونجایی بوده که مثلا بابامو من یهو مثلا کم دیدم. یعنی مثلا رفتم ایران، کل تایمی که من تهران بودم مثلا شاید 2 بار بابامو دیدم، 3 بار بابامو دیدم. خب و این بده، یعنی حس عذاب وجدان بهم میده. ولی از اون ورم میگم خب کارم بوده دیگه. ولی خب کارم بوده که نمیشه دلیل، میشه توجیه. آره واقعا بوده. و من یه چیزی رو اینجا بگم، همیشه تو هر بار پیش میاد اینو میگم، همه اون چیزی که دارین میبینین همه واقعیت نیست. یعنی یه بخشی از واقعیته تو تصویر. حداقل من و دور و بریای من وقتی این قضیه رو مثلا من دیدم، میگم من اکثر کسایی که دیدم کانتنت کریئتورن و تو این فضا دارن فعالیت میکنن دپرشن زیاد دارن و وضعیت بدی دارن. یعنی با هم صحبت میکردیم دیگه، شما توی قفس حبسی قشنگ. آره. یعنی دائما دوربین به دست، دائما جلوی کامپیوتر. آره. نه خوابت معلومه نه بیداریت معلومه. اصلا یکی از دلایلی که جدیداً من میگن تو شای مرد 1000 چهره شدی همیشه یه باری، به خاطر اینکه دیوونه میشم انقدر هی خودم رو دارم تو دوربین میبینم، تو تصویر میبینم. البته من قبلش هم که کلا یوتیوبر بشم این مدلی بودم، ولی اینو تشدید کرد دیگه. خب یعنی بیشتر شد این داستان. فقط خواستم، هیچ ربطی به اون موضوع نداشت، فقط خواستم بگم حواستون به یوتیوبر مورد علاقتون هر کی که هست باشه. بعضی موقع بهش یه حالی بدین، یه کامنت باحالی بهش بدین، چون بعضی موقع مخصوصا کسایی که همیشه پشت، حالا من خودم اینجوری نیستم، باز اینایی که نان استاپ پشت یه چی میگن تو اتاقشون نشستن و فقط دارن این کارخونه تولید فقط چیزی دارن میدن بیرون، این خطرناکه. آره اصلا آدمو کلا پرت میکنه از زندگی طبیعی جدا. آره واقعا پرت میکنه از زندگی طبیعی. اصلا یا به خود ببینی 2 سال پیش چجوری گذشت، یادم نی 2 سال پیش چجوری گذشت واقعا. دائما هی خودتو میبینی. من یادم من همیشه تو پرژن پوئتری شروع که میکردم و اوایل میگفتم سلام اینجا پرژن پوئتری، رسیدیم به مثلا اپیزود فلان فلان. آره بعد باورت نمیشه این جمله رو حذف کردم، چون تقریبا بعد 2 سال هر بار میومدم ادیت کنم با این شروع میکرد، یعنی جلو چشم داشت همین رو میگفتم زهر ما رو موردشو ریخته تو. آره واقعا اتفاق بر من میافتاد. تو همیشه خودت ادیت میکنی نه؟ خودم ادیت میکنم کامل از اول تا الان. یه دوره‌ای داشتم هم کار، ولی الان بیشتر که الان مدت هاست که خودم ادیت میکنم. تو پادکست رو هم من این پادکست که داره ریلیز میشه خودم ادیت دارم میکنم. خیلی سخت، حساسیت هم دارم. واقعا سخت.
اولین باری که توی خیابون یه مخاطبت باهات سلام علیک کرد و شناختت حست چی بود؟ وای تهران بود فکر کنم. نه استانبول که قطعا بوده ولی استانبول تو ذهنم نمونده. اولیش من اولیم یه چیز خیلی ویژه‌ایه. تو بگو تا من فکر کنم. میخندی بهت بگم. فکر کن خب اون موقع فکر کنم مثلا 30 ساعت شاهنامه تولید کرده بودم، 30 تا غزل حافظ تفسیر کرده بودم، 20 قسمت مثنوی رفته بودم، 6 قسمت خیام رفته بودم و مثلا یهو توی تحلیل خیام اپیزودی بود 200,000 بار دیده شده بود، دیوان شمس اینا اصلا باورش نمیشه، من خودم باورم نمیشد. من مثلا یه غزل از مولوی تحلیل و تفسیر بکنم یهو 300,000 نفر آدم ببینن، اونا دیگه کیان که میان همچین چیزی رو میبینن؟ چون خدا رو شکر که اونا تو یوتیوب هن. آره عجیب بود برام اصلا. یعنی قبلش که می‌خواستم تولید کنم حالا بکنم بی صحبت کردم راجع به این که اصلا فکر نمی‌کردم بگیریم و اینا. بگذاریم گذشت 1 سال گذشت، 1 سال خورده گذشت. یه بار تو مسیر تهران به شمال تو جاده چالوس سر صبح خسته داغون گفتم خب بریم صبحونه بخوریم. رفتیم بشینیم صبحونه بخوریم. تموم شد گفتم من برم یه دستشویی رو برگردم. من برم دستشویی. اون عزیزی که اونجا داشت تمیز میکرد داشت کارشو میکرد، یه لحظه سر شد آخر شمایی؟ گفتم که آره عزیزم میشناسیم همو؟ گفت من عاشق شاهنامه‌ایم که شما تعریف میکنید. بعد من یه لحظه اولین باری بود که یه نفر بازخورد مستقیم اینجور وسط خیابون به من میداد. وسط خیابون که دقیقاً وسط دستشویی. آره. خب بعد یه نگاهی کردم که اصلا اول یه لحظه شوک شدم که مثلا فکر نمی کردم یه آدمی با این شرایط همچین چیزی ببینه. چه جالب. یه لحظه یه احساس سنگینی روی دوشم کردم که من وقتی میشینم حرف میزنم یه آدمی توی این موقعیت هم این آدم سخت پول در میاره، پولشو میده، وی پی ان هم میخره، با بدبختی وصل میشه، میاد مثلا میبینه که فریدون مثلا کاوه آهنگر ماجراش چی شد. و این همون لحظه که یه حس خیلی خوبی بهم داد ولی یه فشاری هم بهم آورد چون روم نشدم دستشویی. همونو دستمو شستم برگشتم. بابا دقیقا 5 دقیقه بعد میومدی میرفتی اصلا دیگه نشدی. نه رفتم. احساس کردم که الان موقعیت مناسبی برای این کار نیست. یعنی چی الان من تو این وضعیت برم دستشویی؟ نه ولش کن برگردی. برگشت. برای من قطعا الان یادم افتاد دوره ردلاین بوده برای من و کامبیز با هم بوده. یعنی مثلا شده وای این خیلی خنده داره، این نمیدونم اولیشه یا نه، شاید اولیش نباشه ولی همون دور است که چرا فکر کنم این حتی اولیش. نه مطمئن نیستم اون اولش بوده باشه ولی انقدر یه تجربه عجیب بود که اون الان تو کلم اومد. ما قبل از ردلاین با کامبیز یه سری شرط ها می‌بستیم تو پیجش، تخته می‌زدیم و تختش خیلی خوبه. خب بعد منم ضعیف گیر آورده بود، با من هی بازی میکرد سر شرط‌های عجیب غریب، منم پایه میزدم مثلا کچل کن سیبیل تو. از اون پوکر بازی کردن معلومه اینم به نجیب میرسه. خب مثلا اینجوری بودم که آقا برو بریم هر کی باخت باید کچل کنه، اونم باید فقط هم رو صورت بودیم، ریششو میزنه یا نمیدونم یه سری از این چیزای تو خونگی و استوری. اصلا ردلاین هنوز درست نشده بود. ردلاین مثلا هفته بعدش اولین اپیزودش اومد، یعنی لایو رفتیم. بعد فکر کن اینا همینجوری می اومد و استوریای کامبیز هم میدی شبیه دیوونه خونه بود، یا من کچل بودم یا کامبیز ریشش رو داشت میزد، این مدلی بود. بعد ما یهو قرار شد بریم برای یک کمپانی خیلی تر و تمیز شیک اتو کشیده از طرف اون شرکتی که کامبیز داشت که برای تولید محتوا و اینا بود، یه میتینگی گذاشتن با کامبیز و من به عنوان کارگردان قضیه که یه ایده‌ای بهشون بدیم که این قضیه قرار درست بشه و اینا. حالا تو فکر کن اون ویدیو اومده، نمیدونم شاید اپیزود اول دوم مثلا ردلاین هم اومده بود. ما یهو رفتیم اونجا نشستیم و بعد دیدیم یه آدم اومد با کت شلوار و کراوات و مثلا بوی اتکلون، رد اتکلونش اینجوری افتاد، رفت نشست پشت اون میزه. اینه مثلا گادفادر فقط یه گربه کم داشت. رفت نشست و همینجوری ما هم خب خیلی دیگه چیز شده بودیم که جلوش باید جدی باشیم و اینا. یهو اینجوری کرد آقا من خانومم عاشق کاراییه که شما میکنم. حالا من و کامیز اینجوری بودیم که
اونها رو دیده، ردلاینا رو شل کن. نه استوریامونو احتمالاً دیده بود. اوکی. خب کم هم ردلاین نداشت واقعا، یا هم اپیزود اول ردلاین بود ولی تو کار بود. برای ما تو کار اتفاق افتاد. وقتی دیگه یخمون آب شد اونجا گفتیم خب اگه اینا رو از ما دیده که دیگه بابا بشین یه چایی بگو بیاره دیگه به کچلوارش نگاه نکنیم. آره دیگه اهل دله. این باز میشه همون فیلسوفه که با شماعی زاده داشت الری میزد. یعنی تو نگاه اول من اینجوری بودم که الان باید ضرب المثلای فلان طور براش بزنم که مثلا معاملمون جور بخوره، جوش بخوره. نه اهل دله، همه رو دیده. و جدا از اون یه دونش که تو ذهنم مونده، یعنی دوتاش، یکیش که تو مرکز خرید هم ایستینیه داشتیم راه میرفتیم با بابام بودم، یکی اومد سلام کرد و اون خیلی لحظه باحالی بود که مثلا جلو بابام یه نفر میاد مثلا اینجوری هم که ببین. ولی بجز اون یه بار دم استخ بودم بعد هم خونمون، بعد یه بچه فکر کنم واقعا اگه اشتباه نخوام بهت بگم 6 سالش بود، آره زیر مثلا سن مدرسه و اینا بود، اومد همینجوری بدو از استخ اومد بیرون، من نگاه کرد، بعد دوید رفت پیش مامانش، شروع کرد منو با دست نشون دادن و اینا که پاشا. حالا این قضیه مثلا مال اوایل یوتیوب منه. بعد اومدن جلو سلام علیکم، بعد مثلا بلد نیستم باهات، مثلا من انقدر با آدم بزرگ صحبت کردم به بچه مثلا میگم نوکرتم مثلا نمیدونم باید چی بگم. این مشکل رو دارم واقعا با کسی که سنش از من پایین تره، میخوام سلام علیکم کنم واقعا ادبیاتم صفره. بعد اون که تموم شد و حالا کلی خوشوبش کردیم و با خانواده‌اش و اینا بود صحبت کردیم رفت، اونجا یه لحظه فکر کردم خب این الان داره میبینه. خب بعد به یه نتیجه ای رسیدم، همه اونایی که میخوای بگی رو میدونم، جای اون بچه کانال تو نیست. آره من همه ویدیوهایی که داره میاد بالا رو دارم میزنم برای مثبت 18 ساله. یعنی اصلا تو یوتیوب قانون ویدیو منه، من دارم میگم ویدیو من داره میاد بالا، به زیر 18 سال ساجستش نکن. خب اون بچه اگه دیده دیگه مقصرش اصلا من نیستم. فکر نمی‌کنم اینجوری باشه که به زیر 18 سال ساجستش نکنه. کیدز میشه، یوتیوب کیدز میشه. تو وقتی یه ویدیو رو میخوای که اصلا چیز تبلیغ نمیاد رو ویدیوت. آره اون که سر جاش میدونم. مقوله این نیستش که مسئله اینه که وقتی تو اونو میزنی ویدیوت تو یوتیوب کیدز نمیره ولی تو یوتیوب هست. ولی اگه طرف بیاد تو یوتیوب میبینه، یعنی اونجوری نیست که به سن نگاه بکنه. اوکی ولی اگه من پدر یک بچه باشم یوتیوبش رو لیمیتد میکنم و ترک میکنم چیزی که داره نگاه میکنه. آره خب معلومه من دوست دارم بره تو سن 5 سالگی ببینه بره پاشا ببینه. آره اصلا شوخی ندارم، من بابا اینجوری نیستم. نه پاشا ببینه، ولی اونایی که من میگم رو ببینه از پاشا. من میگم چی از پاشا. آره ببینه. هر چیزی رو از پاشا نبین. Round 2 Fight. بابا فایت نکردیم هنوز که. برو بریم حال میده دیگه. نه بابا اذیتت نمیخوام بکنم. گناه داری بابا. اونجوری میگی ببین. کامبریز بهم گفته حساسی. برو بریم. درارم. تا حالا احساس کردی که ممکنه مخاطبت ازت الگو بگیره؟ نمیگم که گزینه مناسبی برای الگو بودن هستی یا نه، اونو نمیگم، ولی تا حالا احساس کردی مخاطبت ممکنه الگوش باشی؟ آره خودش گفته. واکنش چیه به این؟ تو اون کاتگوری که گفته اوکیه دیگه، یعنی حال کردم. یعنی مثلا میدونی مثلا از فلان ویدیوی من که یه ویدیو رندومه تو یوتیوب نیومده این حرفو بزنه، مثلا ماراتونه رو دیده پکیجش رو به طور کلی که چی شد به کجا رسید فلان و اینا، بعد یه اومده نوشته اینقدر یا اصلا ویدیو گرفته یا اینا که منو از جام بلند کردی و من الان دارم ثبت نام میکنم برای ماراتون فلانجا و دارم هر روز میدوام و اینا و حس باحالی بهم میده. یعنی این خب خیلی خیلی حس باحالیه. وقتی میری جلو دوربین مسئولیت رو سنگین‌تر میکنه یا نه؟ همچین حس. ببین تا حالا شده حس بکنی که من الان میرم جلو دوربین، ببین کاری به این ندارم که تو تأکید میکنی به این که من برای تاثیرگذاری کانتنت درست نمیکنم، فهمیدم اینو اوکی، ولی تو برای تاثیرگذاری نمیکنی ولی تاثیرپذیریش هم غیر قابل کنترل از جانب تو. یعنی ممکنه نفر تاثیرش رو بپذیره. آره. حس مسئولیتی بابت این داری یا نه؟
حالا بذار من یه واضح ازت چیزی بپرسم که اصلا درست شه. بگو. تو اون کانتنتیم که مخرب بوده رو بگو، راجع به اون صحبت کنیم. چون من نمیخوام محکومت بکنم به اینکه کانتنتی مخرب بوده. سوالم اینه که اصلا ببین آخه تخریب مخرب بودن هم نسبیه. ممکنه نظر من باشه، نظر تو نباشه. نه وارد مستاق نمیخوام. نه ببین خودت میخوای با هم چالش بکنیم. آره خب حال ببین خودت میخوای چراغو روشن کنم یا نه؟ میخوام چی میگم موش آزمایشگاهی بذاریم این وسط راجع به اون صحبت کنیم. چون الان مثلا من میخوام راجع به کانتنت هم باهات صحبت کنم، 70 تا کانتنت داره جلوی چشم من رد میشه. خب نه اتفاقا نمیخوام مستاق بگم برای همین، چون ممکن اگه مستاق بگم برای من یه چیزی، یعنی برای من یه سویه‌ای داشته باشه، برای تو یه سویه‌ای، اون نسبیه. کلاً الان داریم میری این دکمه ریکورد دوربین رو بزنی، چی فکر میکنی نسبت به این که اون آدمی که میبینه، آیا خودتو مسئول میدونی نسبت به وقتی که اون آدم میذاره و اینو میبینه یا نه؟ مسئول میذارم خودمو در ازای وقتی که خودم میخوام بذارم و اون ویدیو رو ادیت کنم اول. یعنی آیا این اصلا چیزی است که خودم دوستش دارم؟ اون به تو مربوطه، من از جانب مخاطب نگم. از جانب مخاطبم بخوام تو مستاق حرف خودتو بزنم باید بگم به خود مخاطب مربوطه. من نمیدونم اون چه جوریه، ولی من میگم خب اینم دیدگاهه. آره یعنی ببین من دارم میگم اگه مخاطب یک ویدیو از من ببینه و تأثیر بدی بگیره یا هر چیزی که الان داریم راجع بهش صحبت میکنیم میگه دیگه، نمیشه نگه. کامنتو برای همین گذاشتن دیگه و من شاخکام تیز میشه میفهمم. شاید این حجم از ریلکس بودن من که میگم دارم آپلود میکنم با حال میره، به خاطر اینه که هیچ وقت چیزی نذاشتم که یهو چک بخوره تو گوشم که بشین سر جات دیگه، این چیه داری میگی. برای همینه میگم من هیچ وقت با تمام این تفاسیر محتوایی آپلود نکردم که زننده باشه. حالا نه زننده یعنی چیز، یعنی این که مثلا از تایپ شخصیت منم به دور باشه، با استاندارد خودت زننده باشه دیگه. دقیقاً. خب اوایلش بوده ها، بهت گفتم اولین ویدیوی من همیشه با افتخار میگم من اولین ویدیویی که گذاشتم تو یوتیوب ترای نات تو لفه. خیلی راحت هم میتونستم پاکش کنم. من ندیدم اونو. حالا برو میتونستم من پاکش کنم و هیچ وقتم راجبش صحبت نکنم، حداقل آدما یادشون بره. ولی اتفاقا این کارو نمیکنم. نه تنها پاکش نمیکنم، از هر تریبونی هم استفاده میکنم اینو میگم، به خاطر اینکه اون سیر رسیدن به از هیچی ایده نداشتن به این همه پادکست و این همه ولاگ و اینا رسیدن باحاله. وگرنه اگه یهو زرت ویدیو اول چنل من بشه یه ویدیو خیلی با کوالیتی که همه میگن اوکی پیشرفته دیده نمیشه. اینو خواستم بهت بگم. من ویدیویی که دارم میذارم مخاطب میخواد این ویدیو رو نگاه کنه و از دید خودش یه تصویری رو میبینه که اون لحظه داره بهش خوش میگذره یا بد میگذره. خب اگه بد بگذره که یا میزنه بعدی یا میاد یه گیری به من میده و میره، اصلا شاید دیگه منو نگاه نکنه. ولی مخاطبی که پیگیره و داره دنبال میکنه و یه روز میاد اون ویدیو جدیه رو میبینه، یه روز اون شوخیه رو میبینه، یه روز ولاگ میبینه، یه روز مستند میبینه، فلان فلان، داره حال میکنه با اون لحظه ها دیگه. و منم اینجوری هم که خدا رو شکر که داره حال میکنه. چیز نیستم هر ویدیویی که میخوام بذارم یه سری چک لیست گذاشته باشم کنارم که ببینم با این استاندارد میخونه، با این میخونه، با این میخونه، حالا آپلود. اینجوری نیستی. حواستون به این چیزایی که میگم باش. این نقطه بعد برای شماست که میبینیدش. تا حالا برای حفظ مخاطبت یا برای اینکه ویو بگیره یا برای اینکه از نظر مخاطب جذاب‌تر باشه محتوا، چیزی گفتی که بهش باور نداشتی یا کاری کردی که خودت نباشی؟ اگه کردی چرا؟ نه. اگرم گفتم بعدن شاید اعتقادم تغییر کرده یا به همون مثالی که اول بحث داشتیم ما هم دیگه میزدیم. در لحظه چیزایی که گفتم عمدتا نمیدونم، واقعا شایدم یک بار پیش اومده یادم نیست، نمیخوام قاطع بگم، ولی چیز خیلی خاصی که الان یادم بیفته بگم فلان چیز بوده نه. داره شاید بازجویی میشه نه؟ آره الان خوب شد بابا، اصلا ما همینو میخواستیم بابا، اصلا آره همین اومدم فیوز. اگه امروز خودتو از نگاه یه مخاطب تیزبین کاربلد، یه مخاطب حرفه‌ای بخوای نقد کنی، بزرگترین ضعف تو تولید محتوا رو چی میدونی؟ هی عوض میشه، یه بار صدام ضعیف میشه، یه بار نوره اونی که گفتی مثلا مشکلای تکنیکال داره و بعضی موقع هم یه سری بحثا، یه سری پادکستا میتونه یه ذره دیپ تر بشه و خیلی سطحی از روی سری بحثا رد نشیم، ولی این اتفاق میفته. حالا یا
مهمون خیلی راه نمیده برای اینکه یه ذره بشکافیم بریم جلو، یا اون روز اصلا من خیلی حوصله نداشتم بحثو جلو ببرم، تعارفم نداریم اون روز، مثلا شده مثلا یه ویدیو من دیدم پاشا امروز خواب بیدار شدی یا بی‌حوصله، یا آره خب واقعا ممکنه اون روز من بی‌حوصله بودم دیگه، اونم اون حال اون روزمه. آره گیر که خیلی زیاد میشه بهم داد، شاید 50 تا نکته باشه. یه دونه بده مخاطب تیز، خودتو بذار جای مخاطبت، یه نقد بکن خودتو. چرا روی خط نمیری جلو؟ تکلیف ما رو معلوم کن، جواب بده بهش. به خاطر اینکه من دارم با این حال میکنم. اگه واقعا اگه با همه این جواب، اصلا شاید برای همینه من اونقدر کامنت منفی نمیگیرم، به خاطر اینکه یه سری از آدما این قضیه رو متوجه شدن، اونایی هم که متوجه نشدن رفتن. خب فقط یه چیزی این وسط میمونه که یکی از دوستای من حرف باحالی زد، گفت تو چرا هیچ وقت به این فکر نمی کنی ممکنه یه نفر یهو از اکسپلور بیاد روی رایدن تا که تو کلیک کنه، بعد با خودش فکر کنه که این اصلا چی داره میگه، این از کجا اومده. خب حالا جوابش اینه که اون نمیفهمه. اون احتمالاً یه رایدن تاک میبینه و میبینم یه آدمی رندوم پشت ماشین داره راجع به یه خاطره‌ای که براش اتفاق افتاده صحبت میکنه، یا اگرم نبینه تامنیل رایدن تاک یه چیز مشخصی داره. اینو ممکنه چند بار در طول هفته با لباسا و با رنگای مختلف ببینه و شاخکاش تیز شه که این کیه، این یارو هی داره میاد این بغل، یه بار کلیک کنم، یه بار کلیک میکنه، یا میگه چقدر نچسب و تونرویی میگه خب شاید هم بگه ولی ننویسه. یه بارم میگه چه باحاله، من احساس کردم تو ماشینت نشستم، کی دوباره بریم مثلا دور بزنیم. این که زیاد کامنت منفی نمیگیری بده یا خوبه؟ سوال من اینه که بنابراین بیا یه هم چالش ایجاد کنیم، تو خودتو خلاق میدونی یا بازیچه دست الگوریتمی، یعنی چیزی تولید میکنی که همه میپسندن؟ نه برعکسشه اتفاقا. سواله جواب بده. اتفاقا برعکسشه. اتفاقا من احساس میکنم، من نمیگم چیزی رو تولید میکنم که همه میپسندن، چوسی نباشه، من دارم چیزی رو که تولید میکنم اونا میپسندن. برعکس حرف توه، من به خاطر اینکه کسی اونو بپسنده تولید نمیکنم، من تولیدش میکنم بعد آدمو میپسندن. آخه متر و معیاری نمیتونی برای این بدی. متر و معیارش میشه این که درصد ناخوشایند بودنهاش از دید آدما حداقل به گوش من برسه دیگه. من چه میدونم، شاید کلیشون تو خونه میشنن مسخره میکنن، میگن این چیکار داره میکنه. خب هر کسی که کانتنت تولید میکنه و به توفیق میرسه تماما همینو میبینه، این چیزی که میگی رو، یعنی میره توی آنالیز یوتیوبش با همین چیزی که میگی مواجه میشه احتمالاً. من مثال نقض خیلی برات دارم که ویوهای خیلی زیادی هم دارن، 90% کامنتاشون هم بد و بیراه. نه خب اون که ممکنه سویه دار باشه ها، یعنی طرف بره سمت این کانتنت که اصلا ریاکشن بگیره. خب من اونو نمیگم، منظورم اینه که ببین تو مسیر عوض میکنی تو تولید کانتنتت. خب سوال من اینه کانتنتی که بازدید نگیره چقدر روش استمرار داری؟ دوستش دارم ولی بازدید نمیگیره. بله. دارم ولی هر از گاهی میرم سراغش. چند درصد کانتنت کانالت کانتنتیه که خودت دوست داری بازدید نمیگیره؟ کل کانال یا یه سال گذشته؟ نه کلش. بیشتره. خب کلش یه سال گذشته گفتم کمتر میشد. کلش شاید 20. ببین همش رو که من دوست دارم در وهله اول، اونی که بیشتر دوست دارم میشه ولاگام که اصولا ما ولاگ بین کمتر داریم. اونم به خاطر اینه که بذار دلیلش هم بهت بگم، دلیل منطقیش هم میدونم چیه، خودمم میذارم تو اون دسته آدما. خب ماهایی که این مدلیم پرش فکری داریم و عادت کردیم به یک برنامه مشخص با یک کادر مشخصی که داره حرفشو میزنه و اصلا شاید اون تو تلویزیون پخشه داره حرفشو میزنه، ما هم داریم کارمون رو میکنیم، غذامون رو درست میکنیم و اینا، اون داره میگه. ولاگ تمرکز میخواد. اگه من یه ولاگ 40 دقیقه‌ای میذارم باید انقدر خوب باشه و انقدر مخاطب مثلا زیادی پیدا بکنه که یارو بگه آقا من 40 دقیقه میخوام ولاگ تو رو ببینم، چرا نرم یه سریال ببینم، چرا نرم فیلم سینمایی ببینم، چرا این وقتو بذارم ولاگ ببینم. خب معلومه
درصدش میاد پایین‌تر. حالا اگه من برم مثلا یه ویدیوی پادکست درست کنم با یک نفر یا یه چالشی یا یه چیزی، اونو میاد نگاه میکنه. حالا ولاگ شاید 15 دقیقه باشه، ویوش بیشتره. من اینو میدونم. خب ولی خب حال میکنم با ولاگ درست کردن. حالا 20,000 تا ویو بخوره، 100,000 تا نخوره، هر از گاهی میرم سراغش. یعنی همین الانم مثلا من دوباره میخوام برم سراغ یه دونه از اون ولاگ پر چالش ها. تعداد ویو برات مهم هست یا نه؟ تعداد ویو با استانداردهای خودم برام مهمه. با استانداردهای خودت یعنی چی؟ یعنی مثلا من میتونم همین الان یه کانتنتی درست کنم که 250,000 تا ویو بگیره. اگه با هم درست کنیم برم عوض کنم نه میتونم، روی میلیون میره ها. نه واقعا میتونم. یعنی کار عجیب میتونم که من توانایی خاصی ندارم. تو هم میتونی درست کردن یه کانتنتی مرسی که منم تو این جرگه پذیرفتی. نه یعنی میگم چیز عجیبی نیست درست کردن یه کانتنت که فقط برای ویو باشه. خب برای همینه بعضی موقع ها یه سریا که الان کم شدن البته میان میگن مثلا تو فلان کارو کردی برای ویو، میگم باور کن اگه میخواستم برای ویو بکنم، نمیگم برای ویو نکن. خب بابا پول منم از یوتیوبه که معلومه بالاخره تا یه جایش من برای ویو هم دارم میدوام. خب ولی اینکه تو چقدر داری برای اون ویو از اون خود واقعی دور میشی هم ملاکه دیگه. من این کار رو نکردم ولی معلومه میرم آنالیزمو نگاه میکنم ببینم که این ویدیو مثلا الان اومده سوم شده یا اومده چهارم شده. الگوریتم برای تو مؤثره در تولید محتوات با استانداردهای خودم. آره درسته. آره پس بیا قبول کنیم که خیلی هم مستقل نیست. از چی؟ از نظر دیگران، از انگیزه دیده شدن. یعنی صرفاً برای رضایت حال خودت هم ممکنه نباشه. تو برات مهمه که دیده بشه. درسته. سوال من اینه که خب تو این حوزه بذار برسم به اون نقطه سردرگمت نکنم. تو برای اینکه یه کانتنت درست میکنی، برای چی درست میکنی؟ میگی در وهله اول درست میکنم برای اینکه حال خودم خوب شه، در وهله دوم دیده شه. و خب هی فرمونم عوض میکنی توش که خلاقیت توش به خرج بدی. اما اینکه دیده شه و در الگوریتم قرار بگیره و پیشنهاد بشه، چه بهتر. آیا چه بهتر؟ اوکی. آیا این محدودت میکنه؟ مرز خلاقیت تو محدود میکنه که خب اوکی ببین اگه اون سمت برم دیده نمیشه؟ نه نمیکنه. نمیشه واقعا نمیکنه. الان مثال عینی برات میزنم. الان بهت گفتم من این سری از محتوای اینستاگرامی که دارم مثلا درست میکنم، میگه الان گفتم بعد فکر میکنم ما کات کردیم نذاشتیم پشت دوربین گفته. نه این چایی رو داشتیم میریختیم به خدا، فقط گفتیم پروسه چای ریختنه. من گفتم به یه سری از کانتنت ها به درآمدش و ویوش و فلان و اینا من فکر نمیکنم. من مثلا میخوام تو اینستاگرام یه وقت بذارم 3 روز یه ویدیو بگیرم که خیلی موقعا نه ویو میگیره، درآمد که نداره، صفر، ویو هم نمیگیره، ولی ارضای روحی میکنه منو دیگه. میگم آقا باحاله، من یه کرمی افتاده بوده تو جونم اینو درستش کنم و کردم. خب میرم چکش هم میکنم. جالبه تو مثلا دوست داری یه کاری انجام بدی، خب میری نگاه میکنی میبینی حالا من اینو انقدر دوست داشتم انجام دادم چقدر ویو گرفت. یعنی اولویت ویو نبوده ولی ویو مهمه. من که اصلا تو اول حرفم بهت گفتم همه اون اکیپ 13-14 ساله‌ای که دور هم دیگه بودیم همه عشق شهرتی داشتی. همه که عشق شهرت رو دارن، این که هیچی. حالا مال یکی بیشتره مال یکی کمتره اونا فرق داره. ماها داشتیم اینو، ماها دوست داشتیم دیده شیم. حالا هر کی توی دنیایی اینو که اصلا من منکرش نیستم که. پاشا این یه سویه خطرناک دیگه هم داره، اینکه شما تبدیل بشی به چیزی که مخاطبت دوست داره. من هرچی تو چیزای دیگه 0 و 100م تو این قضیه وسطم. یعنی دقیقاً اونجایی که مخاطب میخواد دنده بده تو یه کاری بکنی که بری سمت اون، من اونجا دنده نمیخورم، میرم اون وری و یه کاری میکنم. خب و این تو چنل من کاملا مشهوده. شما نقد نشی. من خیلی با کانتنت های متفاوتی برخورد کردم، با محتواهای متفاوتی بر خدا ازتون نگذره محتواهای متفاوتی برخورد کردم. آره اذیت میشم مثلا موقع اصلا تمرکزم هم بین میره که ببین طرف میشینه اینجا یه سری چیزا رو نمیگه که نقد نشه، یه سری چیزا رو نمیگه که نظر منفی نگیره، میترسه حرف بزنه جلوی دوربین، خودشو سانسور میکنه. چرا؟ چون میخواد بازخورد بگیره. اگه اون بنزینه شما میتونی اکتانشو زیاد بکنی یا چیزی رو بگی که اون میخواد، چیزی رو بگی که اون حال میکنه. آره. این
این خود آدم از خود آدم دور میکنه. خب این که اصلا هست. تو وقتی داری توی فضای رسانه فعالیت میکنی و با حرف مردم طرفی، خب این بالانس رو که تو اصلا باید رعایت کنی. داری اینو هنوزم نسبت به قبل کالیبره شده؟ یعنی اوایل بیشتر میترسیدی الان کمتر شده، یا بالعکس شده الان بیشتر مراقبی؟ این که حرف مردم جهت بده یا نده؟ نه، این که چیزی نگی که چیزی بشود که فکر کنن طوری شده. این همچین چیزایی. آره خب ببین، ما اصلا این سری شوخی‌ها داریم. خب شوخی‌ها خیلی شوخی‌های بدیه. خب که فقط شاید این شوخی‌ها رو تو اکیپ ما هم 3 نفر بفهمن. منظورم این نیست. منظور من موضع گرفتنه. موضع گرفتن مثلا موضع اجتماعی گرفتن و فلان و اینا. آره. در رابطه با همه چیز، نه فقط هزینه کانتنت که سیاسی نیست. من منظورم این نیست که شما بیا یه حرفی بزنی که اونجوری باشه مثلا جنجالی باشه که بعداً من باید هزینه سیاسی اجتماعی براش بدم. نه، این که بیش از مراقب بودن جاهای خودتو سانسور بکنی که یه وقت نظر منفی نبینی، که یه وقت کامنت منفی نبینی. بعید میدونم این اتفاق افتاده باشه. بازم میگم من هیچی رو قاطع نمیگم، الان حضور ذهن ندارم. بعید میدونم این اتفاق افتاده باشه. چرا؟ به خاطر اینکه اصلا اون مسئله‌ای که قرار باشه منو جلوی دوربین معذب کنه یا یه ذره اینجوریم بکنه رو احتمالاً تو برنامه‌ها مثلا بهش فکر نکردم و نیاوردمش، که حالا بخوام الان یهو دست پاچشم که آخ من یه چیزی نگم که فلان شه فلان. از بغل یه چیزی احتمالاً رد میشیم، هیچ وقت هم راجبش صحبت نمیشه. حالا 1000 تا زیر شاخه داره این ماجرا. خب از اقلیت‌های حالا چه می‌دونم جنسی و مذهبی و اینا گرفته، چیزایی که اصلا شاید حرف منم توش اصلا مهم نیست. خب یعنی حرف من به عنوان یک کانتنت کریئتور، من جامعه شناس نیستم راجع به هر چیزی نظر بدم. که من یه بارم اینو گفتم انقدر به همه آدمایی که فقط یه دوربین روشونه ازشون نخواین راجع به یه چیزی نظر بدن، چون اونا دنده میخورن نظر میدن، حالا یا قربون صدقه‌شون میرن یا فوش میخورن یا میگن هیچی. ولی اون آخه حرف اون آدم مثلا میگم مترو معیار نیست. مثلا با اون مخالفم یا موافقم، اصلا مهم نیست تو موافقی یا مخالفی. تو اصلا کی؟ تو مگه اصلا جامعه شناسی یا اصلا تو میدونی اصلا وضعیت چیه و اینا؟ من نظرم اینه. حالا باز نظر مخالفترش اینه که آزادی بیان، هر کی میتونه بیاد نظرش رو بگه. اوکی بگه، من چیزی که راجبش نتونم صحبت بکنم و عین همون سوالی که من پرسیدی که الان یه 14 ساله بخواد بیاد یوتیوب چرا من نظر بدم؟ من نمیدونم اون 14 ساله باید چیکار کنه. واضح‌تر بپرسم، پاشا محافظه‌کاری یا نه؟ بودم قبلا. خب الان نیستم. الان یعنی نیستم که یعنی خودم اصلا تو موقعیتی قرار نمیدم که بخوام محافظه‌کار باشم. الان ممکنه الان تو خودش نوعی محافظه‌کاری خود دیگه. خودت تو موقعیتی قرار نمیدی که لازم باشه محافظه‌کار باشی، یعنی محافظه‌کاری که نمی‌کنی این کارو. بهش فکر نمی‌کنم این کارو بکنم. اگه لاجرم تو ناخودآگاه هم شاید اینه. شاید واقعا جدی‌تر شده، ناخودآگاهت محافظه‌کار شده. خب محافظه‌کاره احتمالاً سر همینیه که برسی به مسئولیت اجتماعیه، به چیزهای دیگه‌ای که مثلا من میگم در آن واحد که دارم از لذت بردن لحظه‌ام هست و از کنار دوستان بودن حال میکنم باشه لذت میبرم، خب دوربین روشنه دیگه. تجربه واکنش‌ها هم هست دیگه. این توی این مدت تجربه من فکر می‌کنم کسب کردی. تجربه‌ام بوده. خب و ولی چیزی که وجود داره، من هیچ موقع نشده حرفی و جلوی تصویر بزنم که نظری غیر از اون دارم. حرف شاید نزنم، خب یعنی یه چیزیه مثلا میگم، مثل این که من دروغ نمیگم ولی همه واقعیت هم ممکنه نگم. یه وقتا میفهمم چی میگی. ممکنه یه سری حرفا رو نزنم ولی دیگه چیزی که میزنم با من درسته. باز درسته اون لحظه است دیگه. آره. با من آفرین این یه تیکش رو دوست داشتم. بود. یعنی از کلش این یه تیکه رو دوست داشتی؟ این یه تیکه خیلی با هم دیگه قشنگ رفتیم وسط. خب با وسط‌ترم میارم. بیار وسط. اگه همه دستاوردها و محتوای دیجیتالت از بین بره، به نظرت هویتت دستخوش تغییر میشه؟ نه. الان پاشا چیه؟ پاشا در بخشی از هویتش خودش یک یوتیوبر معرفی میکنه. بخش نه، یه جورایی همش. جالبه کار آدما هویتشونه در واقع. یه بخش از هویتشونه. آره ولی خب خودشونو به اون معرفی میکنن دیگه. میگن سلام من فلانی هستم، یک فلان. شاید دم دست ترین بخش از هویتشون برای بقیه است. آره لیبلیه که خودت هم به بقیه میدی دیگه. اگه کل محتوایی که تا حالا تولید کردی و کلا میراث دیجیتالت از بین بره، خب به نظر چه چیزی از هویتت باقی میمونه و خودت تو چی تعریف میکنی؟
از پاشا احتمالاً تأثیرایی که رو آدما گذاشته. و اصلا ته همه این بازی سوشال مدیا و اینا، تهش میگم یعنی اون لایه مثلا 10 و اینا، اینه که اوکی حالا که من هستم، حالا که دوربینه هست، حالا که ایده هست، حال داره میده، بذار ما اینو تصویرشو بگیریم، شاید به کار یکی اومد. نمیگم من بازم میگم همه محتواام نه، همیشه که اصلا نمیتونه اینجوری باشه، ولی حالا و من مسیجاشو میگیرم، کامنتاشو میگیرم، یعنی مخصوصا تو تلگرام، تو اینستاگرام، از طرف انقدر نوشته، خب اون میمونه دیگه. تازه اونم میمونه که اونم تو اون لحظه مونده، چون من تا زمانی که یک اثر هنری که دیجیتالم نباشه، یعنی فیزیکی باشه، خلق کنم و رو میز باشه، نمیتونم یه چیزی تولید بکنم که مادام العمر بمونه. همه چیز یه چیزه دیگه. دیجیتال میگم مثلا فیلم داریم، نمیدونم حالا هر چی، موسیقی داریم، اینا همه هست که ماندگاره دیگه، حالا سالها میمونه. ولی هنر رو اگه بخوای به اون نوع تعریف بکنی، میشه حالا آرتی که دیگه وجود داره، میتونی دست بزنی بهش، لمسش کنی، اثر چون بنای تاریخیه یا فلان و اینا. تا زمانی که اونجوری نباشه که کسی جز نام نیک اثری از خودش نمیتونه برای یکی دیگه بذاره. که همین که اگه یه جا توی جمعی میشینن، همین که من میرم تهران جایی دارم دعوت میشم، خب که کسایی دارن میان که وزنن تو ذهن من و من به خودم فکر میکنم، میگم همین که دعوت کننده اون مراسم من رو در کنار اینا قابل دونسته برای اینکه دعوتم بکنه، یعنی اون کار درست انجام شده. وگرنه میتونست به جای من X باشه. خب X نیست دیگه. منم که مسیرم رو یهو اونقدر عوض نکردم که، چون این اتفاق مثلا 2 هفته پیش افتاده، 3 هفته پیش افتاده. خب پس مسیره یه چیزی بوده که اون آدم خاصه، برنامه گذاره یا هر چیزی هم هست، اون احتمالاً اومده سنجیده دیده، خب پاش اون مطمئن باش اونا رو هم دیده دیگه، اونایی که این وریه رو اینا رو هم دیده و گفته خب اوکی این مثلا میتونه کنار اینا باشه. یا حالا نه فقط اون، آدمایی که در ارتباطیم با هم دیگه. من اگر آدمی باشم که یه باگ بزرگی توی سوشال مدیا داشته باشم یا یه مشکل عجیبی کانتنت هم داشته باشه، یه سری از آدما اصلا جواب سوالام منم نباید بدن. میدونی؟ حرف من اینه و من اون رو در راستای هم اون کانکشنه میدونم، یعنی اینکه آدمه یه کانکشنی با من داره، من باش دارم تو رفاقتی مثلا با هم دیگه و داره بهمون خوش میگذره، ولی همیشه که این نیست، همیشه که به خاطر رفاقت نیست. من اگر آدم خیلی به درد بخوری نباشم، آدم میتونه با من رابطه‌ای هم نداشته باشه، کانکشن به دردی نمیخوره. حالا من برعکس اینم بگم، ببخشید من خیلی حرف زدم. من اون آدمه که به درد نخوره حتی، خب من اون رو هم دوست دارم داشته باشم و حرفشو بشنوم. یعنی نه فقط برای کانتنت ها. من بارها یه سریا نمیدونم اسم نمیگم، خیلیا بودن که مطمئن بودم اگه بخوام با اینام کانتنت بگیرم، اول خیلی ویو میخوره، بمب، عشق و حال، ولی جور دیگه ای برداشت میکنن. تا حالا خواستی با کسی صحبت کنی رد کنه؟ آره. میخواد بگی یکیشو؟ رد نکردن، پیشنهاد پول دادن، یعنی یه جور رد کردنه دیگه. یعنی گفته من انقدر میخوام که بیام بشینم باهات صحبت بکنم. و من اینو توی لولی توهین به مهمونای قبلی میدونم، چون آره، یعنی اینه که خب من همه مهمونایی که اومدن لطف کردن، افتخار دادن، اومدن تو برنامه من بدون اینکه هیچ آورده مالی براشون داشته باشه. خب من نمیتونم یک آدمی رو بردارم. چرا بهت پیشنهاد ندادم یه چیزی بدی؟ آها این خوب بود، باید بهت میگفتم. آره نه ولی نگفتی، خب میفهمی کردی. ولی مسئله همینه، مسئله اینه که هم اینجوری بودم که خب من اگه به تو پول بدم بیای جلو من بشینی، اصلا نمیتونم باهات ارتباط بگیرم. چی بگم؟ خب یه استخدام کردم یعنی مثلا. خب نه دیگه اسم طرفو نگو، ولش. آره اسم ولش کن. یه چیز دیگه میاد تو ذهنم. اما داستان اینه که بقیه هم فکر کردم خب بالاخره محیط کوچیکه، میپیچه، آقا فلانی رفته تو برنامه فلانی انقدر پول داده، بعد همه اینجوریه وا این اگه قراره پول بده چرا به ما پول نداد؟ ولی از کسی درخواست نکردی بیاد تا تو برنامه‌ات که بگه نه نمیام، یا محترمانه بگه نه نمیام؟ نه نشنیدم.
نه نشنیدی. فکر می‌کنی چرا؟ به نحوه درخواستت برخورد بستگی داره یا نه؟ من سراغ کسی نرفتم که مطمئن باشم نه میشنوم. مثلا من یهو نرفتم با عادل فردوسی پور بگم میای تو برنامه، خب میگه نه دیگه. آخه بلند پروازی هم نیاز داره. میفهمم که میگی خب من نمیرم یهو به فلانی بگم که آقا بیا اسم عادل فردوسی پور آفرین عادل فردوسی پور رو دعوت میکنم، گرچه میدونم که احتمالاً نخواهی اومد، ولی من اگه عقلانیت اینه ما نداریم. یه چیزی بگم بهت، به یه نقطه باحالی رسیدیم. من از نشنیدن متنفرم. کی خوشش میاد؟ نه خب نه، من اصلا کهیر میزنم. فوبیا دارم. جدی؟ حالم بد میشه. خب یعنی اصلا حالا الان همه کامنت ها میشه نه ببین، نه یه جا وسط گفتگو پرسیدی که جوابتو دادم، همونجا باید میگفتم نه. آفرین. آره خب بادی لنگویجت نبود، زبان بدنت نبود. نه بذار آخه اینو بگم، ما سر یه محتوایی که می‌خواستیم بگیریم که حالا چند وقت پیش اومده، یه سری تصویرهای خیلی کلوز و اینسرت می‌خواستیم بگیریم از یه سری اتفاقا که اینا باید توی مغازه انجام میشد و خودت میدونی که توی استانبول ویدیو گرفتن تو مغازه ها یه دنگ و فنگی. حالا بیا به یارو بگو آقا هیچی اینجا نمیفته، من فقط یه دوربین میخوام بذارم اینجا، این چایی رو فقط بردارم، اون بک‌گراندش معلوم باشه که یه مغازه یه شلوغه. من داشتم دیوونه میشدم. من فکر کنم مثلا تو 1 ساعت 20 تا نشنیدم. خب چون هر جا میریم و دیگه واقعا حالم داشت بد میشد و اینجوری بودم خب من دوست ندارم خودمو بذارم توی موقعیتی که من میدونم برم تو اون مغازه میگه نه، ولی چاره ای نیست، من باید این تصویر رو بگیرم. خیلی هاشم دزدکی گرفتیم این نشد. آره بگی نه اینجوری آره بگی نه میگیرم. من خواستم بگم آقا اجازه میدی یا نه، میگفتی یا نگفتی اوکی. نه شوخی من میکنم، اجازه میگیرم ولی به پاسخ تو وابسته نیستم. من فقط این حال چیز فرمالیته است. توی اونم همینه دیگه، یه سریا رو خب نمیری سراغشون به خاطر اینکه وجهی هم یه جوریه. یعنی مثلا اگه من به طرف بگم بیا تو برنامه بعد بگه نه، بعد کامیونیتی یه جوریه که حالا اون طرف نمیدونم یا بره 4 جا بشینه بگه این به من گفته بیا من نرفتم فلان، یه جوریه دیگه. اصلا چرا بذاری خودت تو موقعیت؟ یه نفر که دلت میخواد باش گفتگو کنی رو بگو. مهران مدیری، چون اسمش اومد. نه دیگه من میخوام باش گفتگو کنم. نه آره دیگه نه من اینجا اسم میاری حواست باش، من اول همینجا داغ دعوت میکنم. عادل فردوسی پور و مهران مدیری و کیو عرفان پایدار رو همه دارم. بذار بپردازم به بخش مورد علاقه خودم. به او محتوای زرد. خب واکنش چیه به محتوای زرد؟ همون داستان است که آدما تو خلوتشون خیلی فیلم‌های عجیبی میبینن، خب ولی ازشون بپرسی هم میگن بیا بگرد. محتوای زرد اون همه بازخوردش از کجا داره میاد؟ ماییم. خب پس اول این که قبولش کنیم، یعنی اینو قبول کنیم. موجودیتشو؟ نه موجودیتش که معلومه آپلود شده هست. چیشو قبول کنیم؟ خودمون مسئولیتش رو قبول کنیم که ما هم هستیم. چیکار براش میکنی؟ خب چیکار براش میکنی؟ ببین یه مثال عینی میخوام. دوربین مخفی زرده؟ میتونه باشه. آره میتونه باشه. میتونه هم نباشه. یه سری یوتیوبر بودن در گذشته دوربین مخفی که مثلا اصلا کاری به محتواش که قطعا میتونه حتما زرد باشه، میتونه هم نباشه، یعنی آدم‌های رو توی موقعیتی قرار بده که میتونه روانشناسی باشه. میتونه روانشناسی باشه، ولی اونا رو میذاریم که یعنی برای اینکه نظر کلی ندیم حتما تو اونم میشه کانتنت خوب در آورد اگه فکر شده باشه. بقیهش میتونه زرد باشه و تو اون زردها میتونه زرد مایل به قهوه‌ای باشه. گفتم چقدر زرد که شما هماهنگ بکنی و بعد بری دوربین بچینی و چیز خوب. برای همین گفتم چقدر زرد. و دیگه چون اسم احسان آوردم دوباره دعوتش نکن، ولی دوباره ما با احسان منصوری که صحبت کردیم تو پادکست احتمالاً شنیدی، دقیقاً همین بحث پیش اومد و گفتیم که من گفتم که وقتی کیفیت از یه حدی بالاتر باشه، یعنی تو مثلا یه استودیو عجیب غریب داشته باشی، یه سوله رو گرفتی 50 تا دوربین اونجاست فلانه، مثلا دختره میاد مثلا یه چالشی داره باید بین 10 نفر مثلا انتخاب بکنه که نه حالا دیتینگ شو نیستا، چون یه محتوایی بود که کدوم از اینا مسته، خب بین اونا باید یکی رو پیدا کنی و اینا.
خب تو اون بریز به پاش و اون تشکیلات یه ذره جدیت میکنه که او داری برنامه جدی میبینی. حالا اگه همین کارو من تو خونم با یک صدای بی کیفیت بکنم، مبل کج اون پشت مثلا دراوره داره میفته، زردترش میکنه. پس کیفیت مهمه در وهله اول چیزی که داری نگاه میکنی. خب این نظر منه. تو کادوش مهم، کادو این کادو پیچ دیگه، داری کادو پیچ میکنی که اینجوری چیز زرق و برق کادوش مهم. خب آره. خب وقتی تو صرف این که میخوای سرگرم شی، تو که میدونی داری رو چی کلیک میکنی، کسی هم که زورت نکرده، صرف این که اومدی تو یوتیوب میخوای سرگرم بشی، من مخاطب دوست دارم روی یک محتوای زرد با کیفیت کلیک کنم تا یک محتوای اونوری. حالا اصلا ممکنه بگی حالا چرا این محتوا رو داره میسازه، چرا داره زرد میسازتش؟ این یه چیزیه که همه هست، یعنی همه جا، فقط مختص ما ایرانی‌ها و چیز هم نیست. محتوایی که فقط صرفاً اینترتینمنت باشه، شوخی‌های شاید جنسی داشته باشه یا حتی اینترتینمنت باشه. بزرگترین یوتیوبر کیه؟ مستر بیست. اینترتینمنت چیه؟ شما چی از این هیچی هم بهت اضافه نمیکنه. دقیقاً چیزی به تو اضافه نمیکنه که هیچ چیز اضافه چیز هم حروم میکنه. خفن ترین ورزشکار شاید بگیم تاریخ، حالا یکی از خفن ترین ورزشکارهای تاریخ، دنبال این بوده که باهاش ویدیو بگیره و رونالدو و مستر بیست میان با هم کلابریشن میکنن. خب چون اون یه سریو میارین. خب پس در نتیجه وجود اون محتوا یوتیوب رو داره گرم میکنه. ما اگر محتوای زرد از یوتیوب بگیریم، اصلا شاید خود یوتیوب شکست بخوره، اصلا شاید بیزنس پلنش شکست بخوره، ورش چون تمام اون ویوی که اونجاست همونه. تمام پلتفرم هایی که شبه سوشال مدیا هستن که توش کانتنت تولید میشه شکست خواهند. اما من دوست ندارم به عنوان کسی اسمم باشه که تولید کننده محتوای زرده، یعنی صرف زرد. آقا من میرم یه محتوا هم درست میکنم اصلا زرده. خب با کسی که زرد محتوا تولید میکنه حاضری گفتگو کنی؟ آره. چی میگی؟ کردی؟ شاید آره، از دید آدما این بوده که زرده. آره کردم، خیلی کردم، اصلا شاید یکی دو بارم نبوده، شاید زیاد بوده. چرا؟ خب آدما قصه برای گفتن، آدما حرف داره. تو دوست نداری بدونی که پشت ذهن، تو شاید دوست نداری بدونی. نه من اصلا دوست ندارم مثلا بدون پشت ذهن مدگل چی میگذره. خب به هیچ عنوان دوست ندارم. خب نه خیلی‌ها دوست دارن بدونن. به نظرت با یه همچین چیزی باید مبارزه کرد یا نه؟ ببین یه نفر میاد کانتنت درست میکنه و خرافه تولید میکنه، شبه علم تولید میکنه. به نظرت باید با این مبارزه کرد یا نه؟ نمیگم تولید نکنه ها، جلو تولیدشو بگیریم، نه، هر کسی آزاده هر چی که دلش میخواد تولید بکنه. ولی وقتی همچین چیزی میبینی چه حسی بهت دست میده؟ اینکه آیا نیاز هست روشنگری بشه در این رابطه یا معلومه که خطر میکنی یا نه؟ واکنشی هم بهش نشون میدی یا نه؟ دروغه بگم اگه آره، ولی خب اگه کسی چرا؟ داره، خب دغدغه ذهنی من نیست اون لحظه. شاید یه روز باشه برم مثلا یه شروع کنم سری ویدیو درست بکنم، به خاطر همینه میگه مودی هم دیگه. من نمیدونم اون لحظه‌ای که مثلا اون داره اون ویدیو رو درست میکنه، من معمولا دوست ندارم در واکنش به یک آدم برم یه ویدیو درست بکنم. حالا یک آدم یه طرز تفکر، دوست دارم خودم یه چیزی درست بکنم راجع به همون صحبت کنم. ولی من اصلا باید آشنا شدم به خاطر واکنشت به یه ویدیویی. اون یه بحث دیگه داره. خردادیانو داری میگی. آره چه چیز عجیبی بود. آره اونم باز مودیه. به خاطر همینه بهت میگم، اول جمله هم بهت گفتم شاید یه روز قفل کنم برم این کارو انجام بدم. خب اما دروغ چرا؟ دغدغه ذهنیم نبوده، ولی میدونم خیلی‌ها دارن با این قضیه مبارزه میکنن و خیلی‌ها دارن اون ساید قضیه رو میگن و چقدر خوب که دارن میگن. خب من میگم استاندارد یوتیوب یه چیز مشخصیه. خب یعنی یوتیوب قانوناش مشخصه، شما نمیتونی فلان چیزو بذاری، نمیتونی بهمان چیزو بذاری، اگه بذاری فلان میشه. تا زمانی که اون اتفاق داره نمیفته، یعنی پلتفرمی که توش داری فعالیت میکنی مجاز دونسته که تو هر کاری میخوای بکنی طبق اون تعریف. خب حالا بذار میخوای بزنیم قشنگ. آره میخوام بزنم. چی؟ نه این کافی نیست. خب نه، خب باشه کافی نیست. کافی نبودنش رو تو بیا پر کن، تو بیا به اون ورش هم بزن. ولی تو نمیزنی چون دغدغت نیست. امروز و دیروز نبوده، شاید فردا باشه. بعد اصلا ببین کامبیز اگر اونو درست کنه کاملا اوکیه. خب یعنی همه میدونن این
عاشق علم و فضا و نمیدونم این ماجراه و دیدن اون کانتنت. من یهو اگه بشینم دوربینو بذارم پشتم، مثلا یه فضاپیما بذارم راجع به این صحبت کنم که ماه کی آدما رفتن تو ماه، یه ذره اینجوریه که هم اصلا علاقه خودم واقعا نیست این داستان، که باز میرسیم به اونجا که از کانتنت از علاقه من میاد. یکی این که داره از علاقه من نمیاد، دو اینکه حرفی اصلا برای گفتن ندارم تو اون زمینه. ما یه سری برنامه درست میکردیم به اسم پوشه که کیس آدمایی که سلبریتی های معروف بودن و جرم و جنایت کرده بودن رو بررسی میکردیم، که اتفاقا برنامه‌ایه که اصلا تئوری توطئه نیست، چون اصلا اسمش پوشه است، یعنی پرونده‌ای که رو میزه. ما هر چی میگفتیم با علم و داکیومنت و فلان و اینا بود. چرا؟ به خاطر اینکه پرونده جنایی آدمای معروف برای من و دوست من جذاب بود و نمیخواستیم من وارد تئوری توطئه بشیم. حالا آیا پاشا تئوری توطئه درست نکرده؟ چرا؟ 3 سال پیش. ولی دیگه درست نمیکنه. مرسی که نمیکنی. خب ولی اون ویدیو 3 سال پیش هم نمیرم پاک کنم. یعنی اینجوریه که اوکی اون موقع باحال بوده. من میتونم از این پلیلیست یه سوء استفاده بکنم، از پلیلیست پوشت. بله. اسمش نیومده ولی محسن رحمانی رو دعوت میکنم. محسن رحمانی که خیلی خفنه، درجه یکه. من پیدات نمیکنم عزیزم دعوتت کنم. بی‌نظیره محسن رحمانی. ما تو پلنت هم راجبش صحبت کردیم. عالیه. به نظر من بی‌نقصه، روایتش خوبه و روایتش هم آره باحال. ما پادکستور بودیم دیگه، اون ولی روایت. سوالی ازم داری؟ ببین یکی از گفتگوهاتو تو رینگ برگزار قشنگ یه رینگ بچین. چرا؟ خب باحال دیگه، آدما قشنگ. ولی واقعا جدی میگم جنبندیم الان هر جور که تو نه می‌خواستم یه چیزی بود که آخرش می‌خواستم بگم. الان آخرشه؟ نه هنوز. خب اوکی نمیگم. می‌خواستم کلی بهت هندونه بدم. بگو آخرش. نه می‌خواستم بهت بگم من اصولاً خودم طرفدار صحبت و گفتگو چالشی ام. خب اما از اونجایی که تو زندگی شخصی من وقتی با یه نفر میخوام صحبت بکنم، حالا به قول تو میگی معاوضه کاره، من هیچ وقت با آدما وارد بحث چالشی نمیشم تو زندگی شخصیم حتی. خب جلوی دوربین هم این اتفاق خیلی موقع نمیفته. یعنی خیلی‌ها توقع دارن من اگه یه نفر رو آوردم گذاشتم جلوی دوربین تو چالش بریم. من یه حرفی زدم و گفتم که من در برنامه به روی، اینو تو پلنت هم گفتیم با کامبیس، حتی در برنامه به روی هر کسی که جرمی انجام نداده و سابقه نمیدونم کیفری نداره و اصلا یه آدم عجیب غریبی نیست که مثلا به مردم توهین کرده باشه یا هر چیز دیگه ای، یه سری خطوط مشخصی داره، من اوکی هم باش برنامه بگیرم. یعنی من هیچ مشکلی با این قضیه ندارم. یک نفر که کانتنت زرد هم داره تولید میکنه، از دید من ممکنه حرفای جالبی بزنه. حالا من ممکنه با تمام حرفاش مخالف باشم، ممکنه با بخشش موافق و مخالف باشم. من این دوگم بودنه رو تو خودم داشتم، تو پلنت هم داشتیم و اتفاقا اینم تو سیر تکامل و رشد ذهنی من و کامبیز بوده، چون کامبیز هم الان دقیقاً همین مدلی فکر میکنه. یعنی حداقل تا امروزی که داریم با هم صحبت میکنیم، اگه دوباره فردا نظرمون عوض نشه. اینجوری که تو قبلا میگفتیم آقا این یارو اصلا چرا اینقدر ویو داره، چرا اینجوری هر قور و اینجوری خب آقا هست اون آدم دیگه، حالا یا بپذیرش یا برو آقا اصلا یه کار دیگه کن، انقدر تو یوتیوب چرا انقدر هرس میخوری. خب بعد به این نتیجه رسیدیم آقا کار خودتو بکنی دیده میشه، مخاطبای با کیفیت خودت داره. کامبیز یه برنامه خیلی موفق که با خودت هم گرفته بود، ته خط رو رفت درست کرد، دید که میتونه مخاطب خیلی زیاد داشته باشه با چیزی که خودش دوست داره و دغدغشه. من رفتم یه سری تستا کردم و اونا هم دارن تستشون رو میکنن. حالا یه موقع‌هایی من دوست ندارم خیلی درگیر شم با یه آدمی که زرد 80 تا کانتنت درست کنیم. یه موقعی هم میشینیم صحبت میکنیم ببینیم اون چی میگه من چی میگم. این جواب اونی بود که گفتی با کسی گرفتی. گفتم شاید بعدنم، شاید که نه 100% بعدنم منتظر هندونم. هندونرم گفتم که اون بودی که من ندارم و که آدما رو توی چالش بذارم و تو خوب داری. خب و این گفتگو رو خیلی جذاب میکنه و آینده پادکستت واقعا به نظر من یه آینده الانم واقعا موفقه و برنامه‌های باحال توش خیلی زیاد داری، ولی به نظر من امضای خودت داره میکنه این کارو که ما الان نداریمش تو یوتیوب فارسی. راستشو بخوای ببین سعیم اینه که مهمون میاد تو چالش قرار بگیره ولی نه اونقدری که بهش بر بخوره. حالا مثلا به من برخورد بعد چیکار کنی؟ حالا دلت در میاد.
تو دیگه از دل تو میتونیم دریم. یعنی بیشتر به برخورد، یعنی تو که اصلا هیچی. نه منظورم اینه که تو مناعت طبع داری. با من قربت برم شاهنامه یه دقیقه مثلا این بود. ممنون. محبت داری. تلاش هم اینه که کانتنت با کیفیت تولید بکنیم، از بین گفتگو چیزی به مخاطب هم برسه، یعنی یه چیزی ازش درک بکنه، چون آدما میان با هم صحبت میکنیم، ممکنه نظرات متفاوتی با هم داشته باشیم. اولا که میشه نمایندگی کرد بخش‌های مختلفی از جامعه رو، دوم که میشه از دل اون گفتگو چیزی برای مخاطب در آورد که او هم بهش فکر بکنه. یه نفر رو تو دعوت کن به فیوز. ببین داری دعوت میکنی، حواست باشه ها، دعوت میکنی بیاد. یه نفر رو من دعوت کنم به فیوز که فکر میکنی خوبه تو فیوز باشه، با هم گفتگو کنیم، فکر میکنی چیز جالبی در بیاد. به 2-3 تا اسم فکر کردم، هیچ کدومو نمیذاری بیان. چرا؟ نه بگو. نه بگی میاد. بگی آخه نه میخوام اومدن و رفت آمدش به استانبول هم در نظر بگیرم دیگه. یه ذره اون لازم باشه آنلاین هم راستی میتونی بگیری. آره یه ذره بهم تایم میدی حالا اینجا اگه میخوای کات بزنی. آره. به نظر من کینگ رامو میتونی دعوت کنی به فیوز. کینگ رام دلیلش هم بهت میگم. به خاطر اینکه این آدم آرتیسته و سالهاست این موزیسینه، ولی از اون ور یه پادکستی داره به اسم مستی و راستی. بله میدونم. خب و نه دارم به بقیه میگم که یعنی که یه سری مرزهای عجیب غریبی رو توی اون پادکست جابجا کرده که ما هیچ وقت اصلا نرفتیم سمت اونا و راجع به اونا صحبت کردن و احساس میکنم گفتگوش با تو گفتگو جذابی میشه، چون همون پروژه مستی و راستی به نظرم خودش یه 40 دقیقه بحثه. اینکه خب آره. پس دیگه رسما که شما رو دعوت میکنم، ولی میذارم رو دوش پاشا. آره. به زودی با هم گفتگو آره کنیم. حتما. سپاس از محبتت که اومدی به فیوز. من سعی کردم خیلی تو نیمه اول اذیتت نکنم. نیمه دوم چایی رو ریختی. نیمه دوم چایی رو ریختم که گرم شیم. عالی. خیلی ممنون، محبت کردی که اومدی. خیلی از مخاطبای فیوزم سوراخ کرده بودن دایرکت مسیج منو بعد از گفتگومون با کامبیز که چی شد، گفتی پاشا هم میاد چرا نیومد، و خب خیلی مایه تاسف و خجالته که این همه قسمت طول کشید تا بیای، ولی یه چیز دیگه هم در انتها بهم بگو جان. چون میدونم که مخاطب خودت هم دغدغه راجبش داره. با کامبیز تو یک قاب دوباره میبیننت؟ من از خدامه، ولی تا موقعی که یه جا زندگی نکنیم شاید سخت باشه، ولی به عنوان یک برنامه چی میگن دنباله‌دار من دارم میگم، گذرا، ولی گذرا قطعا دوباره دیدن بازم میبینن. پروژه موفقی بود، امیدوارم که موفق باشید و اگه موضوعی بود که من بهش نپرداختم ولی تو دلت میخواد راجع به صحبت کنی میشنم. دمت گرم. عالی، مرسی که ما یکی از مهمونای فیوز بودیم، واقعا باعث افتخاره. دمت گرم. اصلا شناختن تو، صحبت کردن با تو اینام خیلی به من حال داده. حالا محبت داری، امیدوارم موفق باشی تو کاری که میکنی. مخلصم. فیلمم بساز، با همین تموم کنیم. دمت گرم.